سلام و درود. امیدوارم حالتون خوب باشه. مهدی صمدی هستم، مدرس و معامله‌گر بازارهای مالی. با آموزش بخش دوم از سبک سطوح معتبر ایچیموکو با شما همراه خواهم بود. در بخش اول از این دوره با تشخیص ساختار مارکت و همچنین تشخیص سطوح معتبر آشنا شدیم. در این بخش دوم از این دوره خواهد بود قصد داریم با تشخیص نقاط ورود آشنا بشیم. در این جلسه که جلسه ششم از بخش دوم دوره خواهد بود با نواحی تعادلی در ابتدا آشنا خواهیم شد و در ادامه با تشخیص نقطه ورود در این نواحی آشنا خواهیم شد. قبل از اینکه شروع کنیم یک خلاصه و مروری از بخش اول خواهیم داشت. در جلسه اول از بخش اول دوره با تشخیص ساختار مارکت از دیدگاه پراکسشن آشنا شدیم و اشاره شد که در ساختار صعودی ما شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های اصلی بالاتر هستیم و همچنین در ساختار نزولی شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های اصلی پایین‌تر هستیم. با شکست آخرین سقف اصلی در ساختار نزولی شاهد تغییر ساختار به صعودی هستیم و همچنین پایین‌ترین کف از نقطه شکست تا سقف اصلی ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. در واقع کف معتبر در ابتدای ساختار یا روند تشکیل خواهد شد و در ادامه در جهت ساختار صعودی یا در ادامه ساختار صعودی شاهد تشکیل سقف‌ها و کف‌های اصلی هستیم و انتظار داریم که سقف‌های اصلی ما شکسته بشه و کف‌های اصلی ما حفظ بشه. و وقتی که آخرین کف اصلی ما در ساختار صعودی شکسته میشد، ما شاهد تغییر ساختار از صعودی به نزولی بودیم و بالاترین سقف ما از نقطه شکست تا کف اصلی ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشد و در واقع در ساختار نزولی انتظار داشتیم که کف‌های اصلی ما شکسته بشه و سقف‌های اصلی برای ما تشکیل بشه. در جلسه دوم از دیدگاه ایچیموکو اومدیم و ساختار مارکت رو مشخص کردیم و اشاره شد که تشخیص ساختار مارکت از دیدگاه پراکسشن ممکنه برای خیلی ها پیچیده و مشکل باشه. به خاطر همین در ابتدا سیستم معاملاتی ایچیموکو رو معرفی کردیم و در ادامه اومدیم نحوه تشخیص ساختار را از دیدگاه ایچیموکو اشاره کردیم و بیان شد که وقتی که در سیستم معاملاتی ایچیموکو شیب یا جهت خط اسمن بی تغییر پیدا میکنه از حالت مثبت به منفی یا برعکس یا از حالت صعودی به نزولی و برعکس و همزمان بر روی نمودار قیمت شاهد شکست بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره هستیم، برای ما تغییر ساختار به وجود میاد و پایینترین کف یا بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. در واقع با نگاه لحظه‌ای و آنی به شیب خط اسمن بی ما میتونیم ساختار مارکت رو تشخیص بدیم و برای تغییر ساختار در ابتدا به نمودار یا خط اسمن بی توجه میکردیم و همزمان باید بر روی نمودار قیمت هم بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره ما شکسته میشد که این چرخش برای ما یک چرخش معتبر میشد و برابر با تغییر ساختار بودش. خلاصه این میشه که در سیستم معاملاتی ایچیموکو ما با نگاه به شیب و جهت اسپن بی میتونیم ساختار رو تشخیص بدیم و تغییر ساختار با چرخش معتبر اسپن بی مشخص میشه و تعریف چرخش معتبر چرخشی بود که وقتی که
شیب یا جهت خط اسپن بی تغییر پیدا میکنه از مثبت به منفی یا برعکس، باید همزمان بر روی نمودار قیمت هم بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره شکسته میشد. در جلسه چهارم با نقاط چرخش معتبر آشنا شدیم و اشاره شد که از دیدگاه پراکسشن تشخیص سقف و کف‌های فرعی، اصلی و حتی معتبر ممکنه برای خیلیا پیچیده و مشکل باشه و وقتی که میایم از دیدگاه ایچیموکو تشخیص سقف و کف‌های اصلی، فرعی و معتبر رو معادل سازی میکنیم، این خیلی راحت‌تر و دقیق‌تر میشه و اشاره کردیم که چرخش معتبر تنکانسن معادل تشکیل سقف و کف‌های فرعی هستش و چرخش معتبر کیجونسن معادل تشکیل سقف و کف‌های اصلی هستش و چرخش معتبر اسپن بی برای ما معادل تشکیل سقف و کف‌های معتبر هستش. در جلسه پنجم با رسم و تشخیص سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر آشنا شدیم و اشاره شد که با شکست بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره برای ما سقف و کف‌های معتبر تشکیل میشه. در واقع در ابتدا ما شاهد چرخش اسپن بی بر روی خط اسپن بی هستیم و همزمان باید بر روی نمودار قیمت هم پایینترین کف یا بالاترین سقف بازه 52 دوره شکسته بشه که چرخش ما به یک چرخش معتبر باشه. در چرخش معتبر اسپن بی تغییر ساختار انجام میشه و همزمان با تغییر ساختار برای ما سقف و کف‌های معتبر تشکیل میشه. وقتی که تغییر ساختار انجام میشه، از نقطه شکست بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره برابر با سقف و کف معتبر خواهد بود. در این جلسه قصد داریم که در ابتدا از دیدگاه پراکسشن با نواحی تعادلی یا سطوح تعادلی آشنا بشیم و در ادامه از دیدگاه ایچیموکو این نواحی رو مشخص کنیم. تعریف تعادل به سطوح یا نقاطی گفته میشه که قدرت خریدار و فروشنده در اون سطوح یا نقاط به یک برابری و تعادل میرسه و بعد شاهد تغییر ساختار یا تغییر حرکت اصلاحی در اون سطوح یا نقاط هستیم. وقتی که این سطوح تعادلی در نواحی تشکیل بشن که شاهد تغییر ساختار باشیم، ما به این سطوح تعادلی خارجی میگیم. در اینجا مشاهده میکنیم که با شکست آخرین سقفی در ساختار نزولی، تغییر ساختار از نزولی به صعودی برای ما تایید شده و پایینترین کف ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته شده. در این نقطه که یک ناحیه رنج هستش، در این سطح که یک ناحیه رنج هستش، در واقع قدرت خریدار و فروشنده به یک برابری رسیده. در قبل از ناحیه رنج که ما یک حرکت نزولی رو داریم، قدرت فروشنده بیشتره و بعدش به یک تعادل و برابری رسیدیم و بعد قدرت خریدارها بیشتر شده یا یک تعادلی سمت خریدار بوده و باعث تغییر ساختار شده. در این قسمت که یک ناحیه رنج است و قدرت خریدار و فروشنده با هم برابر هستش، ما شاهد یک سطح تعادلی خارجی هستیم، چرا که در این سطح ما شاهد تغییر ساختار هستیم. پس وقتی که سطوح تعادلی در نقاط یا سطوحی تشکیل میشن که منجر به تغییر ساختار میشن، ما اونا رو به عنوان سطوح تعادلی یا سطوح عرضه و تقاضای خارجی مشخص میکنیم. و وقتی که
این سطوح در نقاط یا سطوحی تشکیل میشن که شاهد تغییر حرکت اصلاحی هستیم در ادامه ساختار یا در جهت ساختار. این سطوح به عنوان سطوح تعادلی داخلی یا سطوح عرضه و تقاضای داخلی در نظر گرفته میشن. در اینجا وقتی که ساختار ما صعودی میشه، در واقع این قسمتی که کف معتبر تشکیل میشه در واقع به عنوان یک سطح تعادلی خارجی هستش یا به عنوان یک سطح تقاضای خارجی هستش. و وقتی که ساختار ما صعودی میشه، در ادامه ساختار یا جهت ساختار برای ما سقف‌ها و کف‌های اصلی تشکیل میشه و چون ساختار ما صعودی هستش، این کف‌های اصلی که برای ما تشکیل میشه در واقع همون سطوح تعادلی داخلی یا سطوح عرضه و تقاضای داخلی هستند، چرا که در این سقف و کف‌های اصلی ما در ابتدا شاهد یک برابری قدرت خریدار و فروشنده هستیم و بعد شاهد تغییر جهت قیمت یا تغییر حرکت اصلاحی هستیم. در این نقاط میتونه به صورت پیوتی باشه، این نقاطی که در واقع به صورت سطوح تعادلی یا سطوح عرضه و تقاضا نظر گرفته میشه، میتونه به صورت پیوتی باشه این تغییر قیمت یا تغییر جهت، یا میتونه به صورت یک ناحیه رنج باشه. این مهم نیستش، مهم اینه که وقتی که ما در یک سطح تغییر ساختار داریم، در واقع در اونجا سطوح تعادلی خارجی یا سطوح عرضه و تقاضای خارجی تشکیل میشه که همون سطوح معتبر هستن. خب میدونیم که سطوح معتبر در ابتدا و انتهای ساختار یا روند تشکیل میشن و وقتی که روند ما صعودی میشه در اینجا، در ادامه ساختار یا در بین ساختار یا میانه ساختار برای ما سطوح تعادلی یا سطوح عرضه و تقاضای داخلی تشکیل میشه، چرا که اینجا برای ما سقف و کف‌های اصلی تشکیل شده. در واقع سطوح تعادلی داخلی یا سطوح عرضه و تقاضای داخلی که در جهت ساختار یا ادامه ساختار تشکیل میشن در اثر تغییر حرکت اصلاحی هستند. این تغییر حرکت اصلاحی در اثر تشکیل سقف و کف‌های اصلی به وجود میان وقتی که در جهت ساختار یا ادامه ساختار هستیم. این سقف و کف‌های اصلی وقتی که به صورت مولتی تایم بررسی میشه و ما یک تایم به پایین‌تر میریم، میبینیم که همین سقف و کف‌های اصلی شامل سقف و کف‌های معتبر هستند. یعنی از دیدگاه مولتی تایم سطوح تعادلی خارجی و سطوح تعادلی داخلی همون سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر هستند. اینجا وقتی که به صورت تک تایم بررسی میشه، این سطوح تعادلی داخلی یا سطوح عرضه و تقاضای داخلی همون سقف و کف‌های اصلی هستند که در ادامه ساختار یا میانه ساختار تشکیل میشن. خب اینجا ما قبل از این تغییر حرکت اصلاحی یک ناتعادلی نزولی داشتیم، به این نقطه که رسیده تعادل یا قدرت خریدار و فروشنده به یک برابری رسیده و بعد شاهد حرکت صعودی هستیم که این حرکت صعودی همون ناتعادلی به سمت خریدار هستش. در واقع در نقاطی که ما شاهد تغییر روند هستیم که در ابتدا و انتهای روند یا ساختار تشکیل میشه، ما در ابتدا به یک برابری و تعادل بین خریدار و فروشنده میرسیم و بعد شاهد تغییر روند هستیم. در جهت ساختار یا میانه ساختار هم به همین صورته. در نقاطی که سقف و کف‌های اصلی تشکیل میشه ما شاهد تغییر حرکت اصلاحی هستیم. خب قبلش که تغییر حرکت اصلاحی انجام بشه ما به یک برابری بین قدرت خریدار و فروشنده میرسیم در نقاط سقف و کف‌های اصلی. خب اشاره شد که به صورت مولتی تایم یا از دیدگاه مولتی تایم وقتی یک تایم به سمت پایین‌تر میریم همین سقف و کف‌های اصلی برابر با سقف و کف‌های معتبر هستند و در واقع سطوح تعادلی خارجی و داخلی همون سطوح
معتبر یا سقف و کف‌های معتبر هستند که در جلسه آینده به صورت کامل در مورد مولتی تایم و فراکتال صحبت خواهد شد. در ادامه با شکست آخرین کف اصلی در حرکت صعودی ما شاهد تغییر ساختار هستیم و بالاترین سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب در این سقف معتبر ما شاهد این هستیم که به یک تعادل یا برابری در خریدار و فروشنده رسیدیم. یعنی قبلش یک حرکت صعودی داشتیم، به یک تعادل و برابری بین خریدار و فروشنده رسیدیم و بعد شاهد یک حرکت نزولی هستیم. خب چون این حرکت منجر به تغییر ساختار شده در این نقطه یا در این سطح، ما شاهد یک سطح تعادلی خارجی هستیم و در واقع شاهد یک سطح عرضه خارجی هستیم، چون در این نقطه ما تغییر ساختار داشتیم. تغییر ساختار که منجر به تشکیل سقف و کف‌های معتبر میشه در ابتدا و انتهای روند به وجود میاد. خب در ادامه با تشکیل این کف اصلی و شکست این کف اصلی ما شاهد این هستیم که در این سقف اصلی ما که یک در واقع سطح تعادلی داخلی یا سطح عرضه داخلی حساب میشه، چون در جهت ساختار یا ادامه ساختار نزولی هستش، ما شاهد تشکیل یک سطح تعادلی داخلی هستیم. خب اینجا یک حرکت صعودی داشتیم، به یک تعادل و برابری بین خریدار و فروشنده رسیدیم و در ادامه یک حرکت نزولی شاهد هستیم. خب درسته که این حرکت یا این حرکت اصلاحی در اثر یک رنج به وجود آمده، ولی مهم اینه که ما به یک تعادل و برابری بین خریدار و فروشنده رسیدیم و از حرکت صعودی به حرکت نزولی تبدیل شدیم، چون این حرکت و این سطح در جهت ساختار یا میانه ساختار نزولی هستش، به عنوان یک سطح داخلی در نظر گرفته میشه و در واقع از سقف و کف‌های اصلی سطوح تعادلی داخلی یا سطوح عرضه و تقاضای داخلی به وجود میاد که اینجا ما شاهد سطوح عرضه داخلی هستیم. بازم اگر به صورت مولتی تایم یا از دیدگاه مولتی تایم بخوایم بررسی کنیم و در همین نقطه یک تایم پایین‌تر بریم، می‌بینیم که این سقف اصلی که اینجا تشکیل شده در واقع در تایم پایین برابر با سقف معتبر هستش و اگر بخوایم به صورت کلی بگیم، سطوح تعادلی خارجی و داخلی همون سطوح معتبر هستن از دیدگاه مولتی تایم و فراکتال. خب این تشکیل سقف و کف‌های خارجی و داخلی یا سطوح تقاضا خارجی و داخلی از دیدگاه پراکسکشن بود. در ادامه میخوایم از دیدگاه ایچیموکو این سطوح تعادلی خارجی و داخلی رو با هم بررسی کنیم. خب از دیدگاه ایچیموکو همونطور که قبلا اشاره شد، با چرخش معتبر اسپن بی ما شاهد تغییر ساختار هستیم و تشکیل سقف و کف‌های معتبر. در اینجا با چرخش صعودی اسپن بی بر روی خط اسپن بی همزمان بر روی نمودار قیمت شاهد این هستیم که سقف 52 دوره یا بالاترین سقف 52 دوره شکسته شده. اینجا وقتی که اسپن بی ما شیبش از منفی به مثبت تغییر پیدا میکنه، همزمان بر روی نمودار قیمت شاهد این هستیم که بالاترین سقف بازه 52 دوره شکسته میشه. خب همونطور که در جلسات قبل گفته شد و اشاره شد که خط اسپن بی همیشه نسبت به نمودار قیمت 26 کندل
جلوتر هستش و در واقع خط اسپن بی 26 کندل نسبت به نمودار قیمت به سمت جلو منتقل شده. وقتی که در اینجا بر روی نمودار قیمت شیب خط تغییر پیدا میکنه، همزمان هم بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف بازه 52 دوره شکسته میشه، ما شاهد یک چرخش صعودی معتبر اسپن بی هستیم. خب در چرخش صعودی اسپن بی علاوه بر تغییر ساختار، ما شاهد تشکیل سقف و کف‌های معتبر هم هستیم در ابتدا و انتهای ساختار یا روند. خب اینجا ما چرخش اسپن بی ما یک چرخش صعودی هستش، بر روی نمودار قیمت هم همزمان بالاترین سقف 50 دوره شکسته شده. در نتیجه پایین ترین کف بازه 52 دوره به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. خب مشاهده میکنیم که از دیدگاه ایچیموکو تشخیص ساختار و همونطور تشخیص سقف و کف‌های معتبر خیلی راحت‌تر و ساده‌تر شده. شما حتی به صورت چشمی هم اگر به شیب خط اسپن بی دقت کنید و توجه کنید، مشاهده میکنید که وقتی که شیب خط اسپن بی منفی هستش، ما شاهد یک ساختار نزولی هستیم و وقتی که شیب خط اسپن بی مثبت میشه، ما شاهد یک ساختار صعودی هستیم. یعنی به صورت لحظه‌ای و آنی میتونید ساختار رو در هر تایم فریمی مشخص کنید با نگاه به شیب خط اسپن بی. ولی خب نقاط چرخش اسپن بی رو باید با نمودار قیمت تاییدش رو بگیریم. یعنی وقتی که شیب خط اسپن بی تغییر پیدا میکنه، باید همزمان بر روی نمودار قیمت، یعنی در 26 کندل قبلش، بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 50 دوره شکسته شده باشه. اینجا یک چرخش صعودی بر روی خط اسپن بی داشتیم، همزمان بر روی نمودار قیمت مشاهده میکنید که بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته شد. خب اصلا تعریف چرخش معتبر اسپن بی این بود که علاوه بر اینکه تغییر ساختار برای ما به وجود میاد، پایین ترین کف بازه 50 دوره از نقطه شکست تا بالاترین سقف بازه 50 از نقطه شکست تا بالاترین سقف بازه 52 دوره، پایین ترین کفش به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشد. و ما در ایچیموکو و سبک سطوح معتبر ایچیموکو با چرخش های معتبر کار داریم و برای ما اعتبار دارن. اینجا بر روی نمودار قیمت مشاهده میکنید که ما وقتی که ساختار ما صعودی میشه، ما چرخش معتبر نداریم، چون شیب خط اصلا تغییر پیدا نمیکنه. اولین اصل چرخش معتبر خط اسپن بی و همینطور خطوط تنکانسن و کیجونسن اینه که شیب خط تغییر پیدا کنه. جهت شیب خط از مثبت به منفی یا از منفی به مثبت فرقی نمیکنه، در چرخش صعودی یا نزولی تغییر پیدا کنه و بعدش برای اینکه اعتبار این چرخش رو بررسی کنیم، باید همزمان بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره شکسته شده باشه که ما بگیم چرخش اسپن بی ما یک چرخش معتبر هستش. خب در چرخش معتبر اسپن بی هم ساختار تغییر پیدا میکنه و هم سقف و کف‌های معتبر به وجود میاد. اینجا ما یک چرخش صعودی معتبر اسپن بی رو داشتیم، در نتیجه ساختار ما در این نقطه صعودی میشه، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. این یک امتیاز برای سیستم معاملاتی ایچیموکو و سبک سطوح معتبر ایچیموکو هستش که ما میتونیم خیلی ساده و دقیق هم ساختار رو به صورت چشمی مشخص کنیم و هم سقف و کف‌های معتبر رو مشخص کنیم. خب اینجا در این کف معتبر همونطور که قبلا اشاره شد، ما شاهد تغییر ساختار هستیم. در واقع اینجا قبل این که کف معتبر به تشکیل بشه، ما یک ساختار نزولی داشتیم و بعدش شاهد یک ساختار صعودی هستیم. خب در این نقطه ما به یک تعادل و برابری بین قدرت خریدار و فروشنده رسیدیم و میتونیم بگیم این سطح ما یک سطح تعادلی خارجی هستش یا یک سطح تقاضای خارجی هستش
چرا که در اثر تغییر ساختار به وجود اومده. خب در ادامه شاهد این هستیم که خط کی-جونسن ما یک چرخش نزولی داشته و پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته شده. خب همونطور که در جلسات قبل اشاره شد، در اثر چرخش معتبر کی-جونسن سقف و کف‌های اصلی تشکیل می شدن و همچنین در اثر چرخش معتبر خط تنکانسن سقف و کف‌های فرعی تشکیل می شدن. گفتیم که امتیاز و آپشنی که در ایچیموکو هستش اینه که با چرخش معتبر اجزای تنکانسن، کی-جونسن و اسونبی میتونیم سقف و کف‌های معتبر اصلی و فرعی رو تشخیص بدیم به راحتی. در پراکسیشن سخت بود برای خیلی‌ها، مشکل بود تشخیص سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر، ولی در ایچیموکو با چرخش معتبر اجزا به سادگی و با دقت بالا سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر تشخیص داده میشه. اینجا وقتی که خط کی-جونسن ما چرخش نزولی داره، خب یک چرخش نزولی معتبر هسته. چرا؟ چون پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته شده. در نتیجه از نقطه چرخش نزولی کی-جونسن وقتی که 26 کندل به سمت بالا بریم، بالاترین سقفش به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. ما به راحتی تونستیم با چرخش معتبر کی-جونسن سقف اصلی یا سقف و کف‌های اصلی رو تشخیص بدیم. این خیلی امتیاز مهمی هستش در سیستم معاملاتی ایچیموکو. در ادامه با شکست بالاترین سقف بازه 26 دوره شاهد یک چرخش معتبر صعودی کی-جونسن هستیم. در نتیجه پایین ترین کف این بازه 26 دوره، یعنی از نقطه شکست تا بالاترین سقف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. خب همونطور که دقت میکنیم در پراکسیشن در صورت این کف معتبر تشکیل میشد که این سقف معتبر شکسته میشد. در اینجا در سیستم معاملاتی ایچیموکو حتی زودتر ما تونستیم این کف معتبر رو تشخیص بدیم. در پراکسیشن باید این سقف اصلی شکسته میشد تا این کف اصلی برای ما تشکیل میشد. در ایچیموکو حتی جلوتر ما این کف اصلی رو تشخیص دادیم. با شکست بالاترین سقف بازه 26 دوره پایین ترین کف اون بازه به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. چون در جهت ساختار یا میانه ساختار هستیم، شکست سقف و کف‌های اصلی منجر به تشکیل سقف و کف‌های اصلی میشه. چون اینجا شاهد تغییر ساختار ما نیستیم. در جهت ساختار صعودی یا در ادامه ساختار صعودی داریم شکست سقف و کف‌های اصلی رو بررسی میکنیم و وقتی که این سقف اصلی از دیدگاه پراکسیشن شکسته میشد، پایین ترین کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشد. موقعی که تغییر ساختار ایجاد میشد، یعنی پایین ترین کف، آخرین کف صعودی یا آخرین سقف صعودی شکسته میشد، ما شاهد تغییر ساختار در پراکسیشن بودیم. اینجا چون در ادامه ساختار یا در جهت ساختار هستیم، شکست این سقف اصلی منجر به تغییر ساختار نمیشه، منجر به ادامه ساختار میشه و تشکیل این کف اصلی میشه. ولی ما در ایچیموکو زودتر این کف اصلی رو تشخیص دادیم. در پراکسیشن باید این سقف شکسته میشد و میگفتیم پایین ترین کف از نقطه‌ای که این سقف اصلی شکسته میشد تا نقطه شکست به عنوان کف اصلی در نظر میگرفتیم. ولی اینجا وقتی که بالاترین سقف بازه 26 دوره شکسته شده، این کف به عنوان کف اصلی در نظر گرفته شده. یعنی در ایچیموکو با چرخش معتبر اجزا ما سریعتر میتونیم سقف و کف‌های اصلی و معتبر رو تشخیص بدیم. نکته مهمش اینجاست. خب وقتی که این کف اصلی تشکیل شد، چون در جهت ساختار یا ادامه ساختار هستیم، در واقع این کف اصلی برابر با سطح تعادلی داخلی یا سطح تقاضای داخلی هستش. چرا که اینجا
ما شاهد تغییر حرکت اصلاحی هستیم. نمیتونیم بگیم شاهد تغییر ساختار هستیم. تو در جهت ساختار هستیم. تغییر ساختار اینجا به وجود اومده که برای ما کف معتبر رو تشکیل داده. اینجا چون در جهت ساختار یا ادامه ساختار هستیم، شاهد یک حرکت اصلاحی هستیم و در اثر تغییر این حرکت اصلاحی یک کف اصلی به وجود اومده که این کف اصلی ما در واقع همون سطح تعادلی داخلی یا سطح تقاضای داخلی هستش. خب همین کف اصلی که اینجا تشکیل شده، اگر به صورت دیدگاه مولتی تایم و فراکتالی بخوایم بررسی کنیم و یک تایم به سمت پایینتر حرکت کنیم، دقیقاً مشاهده می‌کنیم که این کف اصلی در تایم پایینتر برابر با کف معتبر هستش و میتونیم بگیم که سطوح تعادلی خارجی و داخلی از دیدگاه مولتی تایم در واقع همون سطوح معتبر هستن، همون سقف و کف‌های معتبر هستن. ولی اینجا چون داریم به صورت تک تایم بررسی می‌کنیم در این جلسه، میایم میگیم سطح تعادلی داخلی از سقف و کف‌های اصلی به وجود میاد که در ادامه ساختار یا جهت ساختار تشکیل میشن. سقف و کف‌های اصلی در ادامه ساختار یا جهت ساختار تشکیل میشن. سقف و کف‌های معتبر هم در ابتدا و انتهای ساختار یا روند تشکیل میشن. خب اینجا قبل این تغییر حرکت اصلاحی ما شاهد یک حرکت نزولی بودیم و بعد قدرت خریدار و فروشنده به یک برابری و تعادل میرسه و یک سطح تعادلی داخلی تشکیل میشه و بعد شاهد این هستیم که قدرت خریدارها بیشتر میشه و حرکت به سمت یک ناتعادلی به سمت خریدارها میره. در واقع موقعی که ما حرکتمون نزولی هستش، ما یک ناتعادلی به سمت فروشنده ها هستش، قدرت فروشنده ها. و وقتی که در این نقطه به یک تعادل و برابری میرسیم، یک سطح تعادلی برای ما تشکیل میشه، یک سطح تعادلی داخلی، چون در جهت ساختار یا ادامه ساختار هستیم، چون یک سقف و کف اصلی هستش. و وقتی که تغییر حرکت اصلاحی داریم و به سمت صعود حرکت میکنیم، ما یک ناتعادلی به سمت خریدار رو شاهد هستیم و در واقع در حرکات صعودی یا نزولی ما یک ناتعادلی یا عدم تعادل داریم. ولی جایی که یا نقطه‌ای که شاهد تغییر حرکت قیمت هستیم که میتونه تغییر یک حرکت اصلاحی در ادامه ساختار یا میانه ساختار باشه که بهش میگیم سطح تعادلی داخلی یا سطح عرضه تقاضای داخلی، یا میتونیم شاهد یک تغییر ساختار در ابتدا و انتهای ساختار یا روند باشیم که بهش میگیم یک سطح تعادلی خارجی یا سطح عرضه و تقاضای خارجی، وقتی به صورت تک تایم بررسی میشه. ولی وقتی که به صورت مولتی تایم بررسی میشه، در واقع اینا همش برابر با سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر هستند که ما در جلسه آینده مفصل و کامل در مورد با مولتی تایم و فراکتال که بسیار جلسه مهمی هست صحبت خواهیم کرد. خب اینجا در ادامه بعد از تشکیل این سطح تعادلی داخلی یا سطح تقاضای داخلی، چون در جهت حرکت یا ساختار یا روند صعودی هستیم، میگیم سطح تقاضای داخلی، چون در جهت ساختار صعودی ما برای ما سطح تقاضا تشکیل میشه و در جهت ساختار نزولی برای ما سطح عرضه در واقع تشکیل میشه. خب در ادامه باز شاهد این هستیم که پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته شده. در واقع ما یک چرخش معتبر نزولی کیجونسن رو داشتیم که همزمان پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته شده و بالاترین سقف این بازه از نقطه چرخش نزولی کیجونسن به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. و همچنین وقتی که در ادامه بالاترین سقف بازه 26 دوره در این نقطه شکسته میشه، پایین ترین کف بازه 26 دوره ما با توجه به تعریف چرخش معتبر کیجونسن به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. چرخش معتبر کیجونسن باعث تشکیل سقف و کف‌های اصلی میشد. چرخش معتبر تنکانسن باعث تشکیل سقف و کف‌های فرعی میشد و همچنین چرخش معتبر اسپنوی که بارها گفتیم
باعث تشکیل سقف و کف‌های معتبر میشه. خب اینجا مشاهده میکنید که با شکست بالاترین سقف بازه 26 دوره، پایینترین کف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته شد. خب در ادامه شاهد این هستیم که بر روی خط اسپن بی ما شاهد یک چرخش نزولی هستیم. خب باید همزمان بر روی نمودار قیمت هم پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته بشه که بگیم این چرخش نزولی اسپن بی ما یک چرخش معتبر هستش. خب وقتی که میایم بررسی میکنیم میبینیم بله همزمان بر روی نمودار قیمت، همزمان با چرخش نزولی خط اسپنی بر روی نمودار قیمت، پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته میشه و ما شاهد تغییر ساختار از صعودی به نزولی و همچنین تشکیل سقف معتبر هستیم. در واقع بالاترین سقف از نقطه شکست تا پایین ترین کف بازه 50 دوره ما به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. خب وقتی که میایم دقیق‌تر بررسی میکنیم مشاهده میکنیم که این تغییر ساختارش دقیقاً با تغییر ساختار از دیدگاه پراکتشن برابره. تغییر ساختارمون از دیدگاه ایچیموکو اینجا با تغییر ساختار از دیدگاه پراکتشن کاملا برابره. در پراکتشن چی میگفتیم؟ میگفتیم وقتی که آخرین کف اصلی در حرکت صعودی شکسته بشه ما شاهد تغییر ساختار هستیم. خب آخرین کف اصلی در حرکت صعودی شکسته شده، خب ما شاهد تغییر ساختار هستیم. در ایچیموکو چی میگفتیم؟ میگفتیم وقتی که اسپن بی ما چرخش نزولی داشته باشه باید همزمان بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته شه. خب دقیقاً این ترین نقطه پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته شده. اینجا دقیقاً تغییر ساختار از دیدگاه پراکتشن و ایچیموکو کاملا با هم برابره و اینو نشون به ما میده که در ایچیموکو ما خیلی ساده تر و دقیق تر میتونیم تغییر ساختار و تشکیل سقف و کف های معتبر تشخیص بدیم. خب اینجا در پراکتشن برای خیلی سخت بود که این کف رو به عنوان یک کف اصلی در نظر بگیرن، ولی در ایچیموکو ما خیلی ساده و راحت اومدیم گفتیم با چرخش معتبر کیجونسن، چرخش صعودی معتبر کیجونسن در این نقطه، پایین ترین کف این بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه. در پراکتشن سخت بود، برای خیلی سخت و مشکله تشخیص این کف به عنوان کف اصلی، ولی از دیدگاه ایچیموکو خیلی راحت شد با چرخش اینجا معتبر کیجونسن. چرا میگیم چرخش معتبر صعودی کیجونسن؟ چون بالاترین سقف بازه 26 دوره شکسته شده. ببین چرخیده اینجا، ولی اینجا بر روی نمودار قیمت حتما باید تاییدیه بگیم چون چرخشش یه چرخش معتبر بشه. ما در ایچیموکو با چرخش‌های معتبر کار داریم، چرخش‌های نامعتبر برای ما هیچ اعتباری اصلا ندارن. وقتی که خط کیجونسن ما چرخش صعودی داشته همزمان بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف بازه 26 دوره شکسته شده و پایین ترین کف بازه 26 دوره از نقطه شکست تا بالاترین سقف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته شده. این خیلی راحت تره تا بیایم از دیدگاه پراکتشن تشخیص بدیم. نمیگم غیر ممکنه، سخته برای خیلی‌ها که مثلا کسایی که تازه وارد بازارهای مالی میشن، سخته تشخیص سقف و کف‌های اصلی در پراکتشن، ولی در ایچیموکو خیلی راحت تر شده. خب تغییر ساختار هم اینجا دقیقاً برابر شده، یعنی اینجا شکست آخرین کف صعودی در حرکت صعودی منجر به تغییر ساختار شده از دیدگاه پراکتشن. از دیدگاه ایچیموکو چرخش نزولی خط اسپن بی همزمان باید بر روی نمودار قیمت پایین ترین کف بازه 50 دوره شکسته بشه که شده. دقیقاً تغییر ساختار از دیدگاه پراکتشن و ایچیموکو اینجا با هم برابر شده. خب بالاترین سقف بازه به عنوان سقف، وقتی که چرخش تغییر ساختار داریم، بالاترین سقف بازه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه.
چه از دیدگاه پراکتیشن چه از دیدگاه ایچیموکو. در ایچیموکو میگیم بالاترین سقف بازه 52 دوره، یک بازه 52 دوره میگیم وقتی که پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته بشه اینجا، بالاترین سقف بازه 52 دوره به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب اینجا چون در این سقف معتبر ما قبلش ما یک حرکت صعودی داشتیم و بعدش شاید یک حرکت نزولی هستیم، در اینجا به یک تعادل و برابری بین قدرت خریدار و فروشنده رسیدیم. چون این تعادل و برابری در اثر تغییر ساختار به وجود اومده، ما به این سطح میگیم یک سطح تعادلی خارجی یا یک سطح عرضه خارجی، چون در اثر تغییر ساختار در ابتدا یا انتهای ساختار یا روند تشکیل شده. در ادامه در جهت ساختار یا ادامه ساختار، سقف و کف‌هایی که تشکیل میشن سقف و کف‌های اصلی هستند و سطوحی هم که تشکیل میشن به عنوان سطوح تعادلی داخلی یا سطوح عرضه داخلی در جهت ساختار نزولی تشکیل میشن. خب اینجا مشاهده میکنیم که با حرکت قیمت تنکانسن هم حرکت کرده و همونطور که در جلسات گذشته اشاره شد، در ایچیموکو و سبک سطوح معتبر ایچیموکو تایید شکست سطوح معتبر یا سطوح عرضه تقاضای داخلی یا خارجی فرقی نداره، با عبور تنکانسن هستش نه با عبور قیمت. خب خیلی جاها شاهد این هستیم که قیمت از یک سطحی عبور میکنه ولی شاهد شکست نیستیم، یعنی روند تغییر نمیکنه یا دوره بر میگرده، ولی وقتی که تنکانسن میاد همراه کندل عبور میکنه یا میشکنه سطحو، برای ما یک تاییدیه شکست هستش، یعنی تاییدیهش از شکست با کندل بالاتر و دقیقتر و معتبرتر هستش. پس در ایچیموکو ما شکست سطوح رو با تنکانسن تاییدیه میگیریم نه با کندل، چون خیلی جاها وقتی قیمت از یک سطحی عبور میکنه ولی شاهد شکست نیستیم، حالا نمیخوام این کلمه رو استفاده کنم، میگن یک شکست فیک هستش، در صورتی که ما صرفا اومدیم با کندل تایید گرفتیم و اکثر جاها بر روی نمودار قیمت این موارد رو فراوان مشاهده میکنید که قیمت حتی اومده با کلوز قیمت یه سطحی رو شکسته ولی شاهد شکست اون سطح نباشیم، دوباره قیمت برگشته یا روند تغییر پیدا نکرده. ولی وقتی که میایم با خط تنکانسنی، خط آبیه، تایید شکست سطوح رو میگیریم، دقت و اعتبار بسیار بالاتر میره. خب اینجا ما در نزدیک سطوح معتبر یا سطوح عرضه تقاضای داخلی یا سطوح عرضه تقاضای خارجی باید با تاییدیه وارد بشیم، اجازه نداریم بدون تاییدیه وارد معامله بشیم. ما اگه اینجا بدون تاییدیه وارد معامله میشدیم و میگفتیم خب ما اینجا یک سطح عرضه و تقاضای داخلی یا یک سطح تعادل داخلی داریم، میایم اینجا سفارشمون رو ثبت میکنیم بدون تاییدیه، خب راحت میومد اینجا استاپ ضرر ما رو یا حد ضرر ما رو که زیر این سطح قرار میدادیم میزد و ما وارد ضرر میشدیم، یعنی حد ضرر ما زده میشد. ولی وقتی با تاییدیه بیایم در نزدیک این سطوح وارد معامله بشیم، در واقع دقت معاملات ما بسیار بالا میره، میزان برد معاملات ما بالا میره که همون وین ریت معاملات ما میشه. خب اینجا اگر ما میومدیم با تاییدیه وارد میشدیم، یعنی اجازه میدادیم که خب ساختار ما نزولی شده اینجا. خب در ساختار نزولی ما اجازه نداریم وارد معامله خرید بشیم، باید در نزدیک این سطح اجازه میدادیم که ساختار صعودی بشه بعد وارد معامله بشیم. ولی وقتی که ساختار ما نزولیه، ما انتظار داریم قیمت در جهت ساختار نزولی بیاد و کفهای اصلی و معتبر رو بشکنه که اینجا حالا به عنوان یک کف در واقع اصلی در نظر گرفته میشه چون به صورت تک تایمه، ولی وقتی به صورت مولتی تایم بررسی میکنیم در تایم پایین این کف به عنوان یک کف معتبر هستش. خب وقتی ساختار نزولی هست اصلا انتظار ما از ساختار نزولی اینه که بیاد و کفهای اصلی و کفهای معتبر ما رو بشکنه،
در ساختار صعودی هم همینطور. وقتی ساختار ما صعودی هستش ما انتظار داریم که سقف‌های اصلی و سقف‌های معتبر شکسته بشه و کف‌های اصلی یا کف‌های معتبر حفظ بشن. اینجا انتظار داریم در ساختار نزولی کف‌های اصلی و کف‌های معتبر شکسته بشه و سقف‌های اصلی و سقف‌های معتبر حفظ بشن. در واقع خب اینجا نمیتونستیم بدون تاییدیه وارد بشیم. باید اجازه ساختار ما نزولی یا انتظار داریم قیمت در جهت ساختار نزولی حرکت کنه. اینجا باید میگفتیم خب قیمت رسید به سطح، باید با تاییدیه وارد بشیم. تاییدیه ما چیه؟ یک، باید ساختار ما در موقعی که قیمت به یک سطحی وارد میشه و به اون سطح واکنش نشون میده، حتما ما در جهت ساختار باید وارد معامله بشیم. اینجا ساختار ما نزولیه، ما اجازه نداریم در ساختار نزولی وارد معامله خرید بشیم. باید قیمت میومد یک واکنش و پولبکی به این سطح میزد، ساختارش صعودی میشد و بعد با تاییدیه پولبک که در ادامه خواهیم گفت به چه صورت هستش وارد معامله میشدیم تا اولین سقف معتبر ما که اینجا میشد. خب اینجا راحت قیمت اومده با تینکانسن، این تایید شکست این سطح با تینکانسن بوده، تینکانسن شکسته این سطح رو و در حقیقت این سطح سفارشات این سطح مصرف شده و این سطح بی‌اعتبار شده. چرا؟ چون تینکانسن از این سطح عبور کرده. وقتی تینکانسن از سطحی عبور کنه، از سطح معتبری یا یک سطح داخلی عبور کنه، سفارشات اون سطح مصرف میشه. اوردرهای معاملاتی که در اون سطح گذاشته شده مصرف میشه و اون سطح دیگه برای ما بی‌اعتبار میشه. وقتی اون سطح برای ما بی‌اعتبار میشه ما دیگه شاهد واکنش قیمت به اون سطح نیستیم. مثلا اون سطح حذف میشه کامل. اون سطح رو پاک میکنیم، حذفش میکنیم بر روی نمودار قیمت. خب در ادامه خواهیم گفتش که برای تشخیص دقیق نقطه ورود چطور در نزدیک سطوح ما با تاییدیه وارد معامله بشیم که این خیلی مهمه. ورود با تاییدیه بسیار مهم هستش. اکثر سبک‌های معاملاتی و حالا استراتژی‌های معاملاتی میان و حالا بر روی یک سطحی رو مشخص میکنن به عنوان سطح عرضه و تقاضا و بدون تاییدیه وارد معامله میشن و شاید این هستیم که راحت حالا حد ضرر زده میشه و وارد ضرر میشن و باعث میشه وینوت معاملاتشون هم یا میزان برد معاملاتشون به شدت بیاد پایین. ولی وقتی که با تاییدیه در نزدیک سطوح وارد میشیم باعث میشه که دقت معاملات ما بالاتر بره، میزان برد معاملات ما بیشتر بشه. خب بریم و این تاییدیه در نزدیک سطوح رو با هم بررسی کنیم که ببینیم که وقتی که با تاییدیه در نزدیک سطوح، حالا سطوح معتبر یا سطوح عرضه تقاضای داخلی میخوایم وارد معامله بشیم، این تاییدیه ها به چه صورت هستش؟ اولین تاییدیه ساختار هستش. یعنی حتما باید ما در جهت ساختار وارد معامله بشیم. خب اینجا بر روی این شکل در ابتدا ما باید سطوح معتبر رو مشخص کنیم. خب همونطور که قبلا اشاره شد و گفته شد سطوح معتبر با چرخش معتبر اسپن بی مشخص میشه. اینجا بر روی خط اسپن بی ما شاهد هستیم که شیب خط اسپن بی از مثبت به منفی تغییر داده شده. خب همزمان بر روی نمودار قیمت هم باید پایین ترین کف بازه 50 دوره ما شکسته شه که شکسته شده. در این نقطه پایین ترین کف بازه 52 دوره ما، اگه بازه 50 دوره است کنیم، پایین ترین کف بازه 50 دوره ما شکسته شده. در نتیجه این چرخش نزولی خط اسپن بی یک چرخش معتبر هستش. خب در تعریف چرخش معتبر اسپن بی داشتیم که علاوه بر تغییر ساختار باعث میشد که بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته بشه. به همین سادگی و دقیقی ما تونستیم تغییر ساختار و تشکیل سقف معتبر رو مشخص کنیم. خب در ادامه میایم و مشاهده میکنیم که در این نقطه باز خط اسپن بی ما یک چرخش صعودی داشته و همزمان بر روی نمودار قیمت
بالاترین سقف بازه 52 دوره ما در این نقطه شکسته شده. در نتیجه چرخش اسپن بی ما یک چرخش صعودی معتبر هستش و پایینترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. یعنی ما در تایم فریمی که مشخص میکنیم برای ورود به معامله، ما در ابتدا باید سقف و کف‌های معتبر رو مشخص کنیم و در ادامه ساختار یا جهت ساختار میایم سقف و کف‌های اصلی رو مشخص میکنیم یا سطوح عرضه و تقاضای داخلی یا سطوح تعادلی داخلی رو مشخص میکنیم. اینجا در اینجایی که ساختار نزولی شده، ما خط کیجونسن ما چرخش معتبر نداشته، یعنی همچنان چرخشش نزولی بوده، چرخش معتبر نداشته که برای ما سقف و کف اصلی یا سطوح تعادلی داخلی یا سطوح عرضه داخلی در واقع تشکیل بشه. نکنید ما چرخش معتبر موقعی برای ما هستش که شیب خط تغییر کنه. آیا از این نقطه که این خط قرمز رنگ ما، این خط کیجونسن ما شیبش تغییر کرده؟ خیر، شیب خط همچنان چی بوده؟ منفی بوده، نزولی بوده. اگر شیب خط تغییر پیدا میکرد، همزمان هم بر روی نمودار قیمت حالا بالاترین سقف بازه 26 دو شکسته میشد، بله، برابر با تشکیل کف اصلی بود. اینجا اصلا شیب خط تغییر پیدا نکرده. پس این اشتباه رو نداشته باشید که بگید هر جا که چرخش داشتیم چرخش ما چرخش معتبر هستش. خیر، چرخش معتبر تعریف داره و بسیار هم مهم هستش. چرخش معتبر چرخشی هستش که شیب خط در ابتدا تغییر باید پیدا کنه. الان اینجا شیب خط اسپن بی ما از این پایین تا این بالا کلا چی بوده؟ صعودی بوده، مثبت بوده. اینا چرخش معتبر نیستن چون در جهت شیب مثبت هستش. مشاهده کنید اینا هیچکدوم چرخش معتبر نیست چون در جهت شیب مثبت است. اینجا که شیب تغییر پیدا میکنه میگیم چرخش نزولیه. حالا برای اینکه مطمئن بشیم یک چرخش نزولی معتبر هستش، باید حتما همزمان هم بر روی نمودار قیمت پایینترین کف بازه 52 دوره شکسته بشه که بگیم این چرخش اسپن بی ما یک چرخش نزولی معتبر هستش. خب در چرخش نزولی معتبر اسپن بی ما، یک، تغییر ساختار از صعودی به نزولی تایید میشه. دو، همزمان هم چی به وجود میاد؟ برای ما بالاترین سقف به عنوان بالاترین سقف بازه 50 دوره به عنوان سقف معتبر مشخص میشه که این سقف و کفای معتبر خیلی مهم هستش. دقیقاً نقاطی هستش که قبلا اشاره شد معامله‌گران بزرگ و سازمانی میان سفارشات خرید و فروش بزرگ خودشون رو در این نقاط یا در این سطوح ثبت میکنن. ما وقتی که این سطوح معتبر تشخیص میدیم، در واقع با دید و نگاه معامله‌گران بزرگ و سازمانی وارد معامله میشیم و این خیلی برای ما ارزشمند هستش. خب در این قسمت هم همینطور، ما از این قسمت که چرخش نزولی اسپن بیو داشتیم تا اینجا ما چرخش صعودی نداشتیم. اینا چرخش نیستن، اینا اصلا جزء چرخش‌های معتبر نیستن چون در جهت ساختار نزولی، در جهت حرکت نزولی هستن. اینجا که شیب خط عوض میشه، شیب خط اسپن بی عوض میشه، همزمان هم باید بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته بشه که شکسته شده در این نقطه. نکنید در این نقطه همزمان با چرخش صعودی اسپن بی بالاترین سقف بازه 50 دوره شکسته شده. این چرخش صعودی معتبر اسپن بی هستش که علاوه بر تغییر ساختار از نزولی به صعودی باعث میشه که پایینترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر تشکیل بشه. خب در این بین هم چون کیجونسن چرخش معتبر نداشته، شیبش تغییر نکرده، ما در این فاصله یا در این جهت ساختار نزولی ما سقف کف اصلی برای ما تشکیل نشده اصلا. در نتیجه وقتی سقف کف اصلی تشکیل نشه، سطوح عرضه و تقاضای داخلی یا در واقع چون ساختار نزولی بعد بگیم سطوح عرضه داخلی یا سطوح تعادلی داخلی برای ما تشکیل نشده. خب در ادامه مشاهده می‌کنیم که با چرخش نزولی کیجونسن و همزمان شکست پایینترین کف بازه 26 دوره، بالاترین سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه و ما در واقع با چرخش معتبر کیجونسن تونستیم سقف اصلی تشخیص بدیم خیلی راحت. و همینطور در ادامه مشاهده میکنیم که قیمت اومده و به این کف معتبر ما پول بک زده. یعنی یه برگشت اینجا بعد از اینکه سقف معتبر تشکیل میشه،
قیمت اومده و به این سطح معتبر ما پول بک زده. پول بک این نیستش که قیمت حتما بیاد سطح ما رو تاچ کنه. پول بک هر گونه برگشت به سطوح رو میگیم پول بک. در پول بک قرار نیستش حتما قیمت بیاد دقیق به صورت نقطه‌ای سطح ما رو تاچ کنه. ممکنه یک برگشت حالا ناقص ما به عنوان پول بک در نظر بگیریم. حالا نخواستم کلمه ناقص رو استفاده کنم. هر برگشتی برای ما میتونه پول بک باشه. وقتی که بیاد دقیق این سطح رو تاچ کنه میشه یک پول بک کامل. حالا یه پول بک 100%، چون اگر ادامه پیدا کنه و این سطح شکسته بشه اصلا تغییر ساختار به وجود میاد و اینم باید در نظر گرفته بشه. در پول بک های 100% یه مقدار ریسک بالاتر میره، چون احتمال داره این سطح شکسته بشه. شکست سطح با چی بود؟ با خط تکانسن بود دیگه، نه با قیمت. یعنی اگه قیمت هم شکست و تکانسن این سطح رو نشکست، برای ما در واقع شکست این سطح حساب نمیشه. ولی وقتی قیمت میاد یه پول بک 100% میزنه، احتمال تغییر ساختار هم زیاد میشه، چون احتمال داره بیاد پایین ترین کف بازه 50 دلار بشکنه و تغییر ساختار به وجود بیاد. در کل هر برگشتی برای ما پول بکه. وقتی که کامل بیاد به سطح پول بک بزنه میشه پول بک کامل. خب اینجا اومده یه برگشت داده. خب تایید نقطه ورود ما در سطوح چیه؟ یک، باید حتما در جهت ساختار وارد معامله بشیم. ساختار ما اینجا چی هستش؟ صعودی هستش. با چرخش معتبر صعودی اسفند بی ما ساختار ما صعودی شده. بس شاهد این هستیم که اومده یه دونه حرکت اصلاحی داشته، یعنی در واقع اومده یه دونه حالا پول بک زده. ما اینجا یه حرکت اصلاحی داشتیم دیگه، ما به این حرکت اصلاحی میگیم پول بک. خب تاییدیه نقطه ورود ما، یکی این که در جهت ساختار وارد معامله بشیم. دو، باید پول بک رو تاییدیه بگیریم، یعنی خود این پول بک رو هم باید تاییدیه بگیریم. در پراس اکشن وقتی که سقف و کف فرعی تشکیل میشد میگفتیم تاییدیه پول بکه، حالا به سطوح یا در برگشت به سطوح. در ایچیموکو تشکیل سقف و کف فرعی با چرخش معتبر تنکانسن. خب اینجا مشاهده میکنیم اگه از دیدگاه پراس اکشن بخوایم بررسی کنیم، این کف فرعی تشکیل شده برابر با تایید پول بکه، ولی دقیق تر و ساده ترش وقتی میام با دیدگاه ایچیموکو بررسی میکنیم میگیم خب تنکانسن باید یک چرخش معتبر صعودی داشته باشه. یعنی چرخش معتبر صعودی یعنی چی؟ یعنی همزمان با چرخش تنکانسن باید بالاترین سقف بازه 9 دوره شکسته بشه که شده و بعدش کراس بین تنکانسن و کیجونسن یک کراس رو داشته باشیم. خب وقتی که چرخش معتبر صعودی تنکانسن و کراس رو داشتیم، برابر با همون تایید پول بک در پراس اکشن هستش. در واقع چرخش معتبر تنکانسن و کراس برای ما سقف و کفای چی به وجود میاره؟ فرعی رو به وجود میاره. در جلسات 4 اشاره شد مفصل در این مورد. در پراس اکشن تایید پول بک ما حداقل باید یک سقف کف فرعی برای ما تشکیل بشه. در ایچیموکو میگیم چرخش معتبر تنکانسن و کراس برابر با تشکیل سقف و کف فرعی هستش. ساده تر و دقیق ترش کردیم اینجا. ببین چقدر کاربردی شده، چقدر دقیق تر شده. خب تنکانسن ما چرخید، یه چرخش معتبر داشت. چرا؟ چون بالاترین سقف بازه 9 دوره ما اینجا شکسته شد و بعدش کراس داشت. ما اینجا اجازه داریم وارد معامله بشیم، چون دوتا تاییدیه‌مون رو گرفتیم. یک، در جهت ساختار در واکنش به سطوح یا پول بک به سطوح. دو، تاییدیه پول بک. تاییدیه پول بک هم چرخش معتبر صعودی تنکانسن و کراس هستش. یعنی علاوه بر این که تنکانسن چرخش صعودی معتبر داشته، بعد یک کراس صعودی تنکانسن و کیجونسن هم برای ما اینجا تایید بشه. در واقع در اکثر مواقع وقتی که تنکانسن چرخش معتبر داره، بعدش منجر به کراس میشه. اصلا بر روی نمودار اگه برید بررسی کنید اینو فراوان مشاهده میکنید که بعد از چرخش معتبر تنکانسن، موقعی که اون گپ یا فاصله بین تنکانسن و کیجونسن هم مخصوصا کم هستش، بعدش ما شاهد کراس هستیم. کراسمون هم معتبره. چرا معتبره؟ چون چرخش تنکانسن ما اگر معتبر باشه کراسمون معتبره. اینجا ما با چرخش معتبر تنکانسن کار داریم. کلا در این سیستم معاملاتی و در سبک سطوح معتبر ایچیموکو ما با چرخش‌های معتبر کار داریم.
اصلا کاری با چرخش‌های نامعتبر نداریم، چون چرخش‌های نامعتبر برای ما حرکت اصلا ایجاد نمی‌کنن. چرخش‌های معتبر هستن که باعث ایجاد حرکت و مومنتوم حرکت قیمتی برای ما میشن. اینجا تنکانسن ما چرخش صعودی معتبر داشته، یعنی بالاترین سقف بازه 9 دوره شکسته شده و بعدش یک کراس داشتیم. کراس ما معتبر میشه، چرا که قبلش چرخش تنکانسن ما یک چرخش معتبر بوده. خب اینجا ما دو تا تاییدیه‌مون رو گرفتیم، هم در جهت ساختار صعودی وارد معامله شدیم، هم تاییدیه پولبکمون رو گرفتیم. چون اگر این خب ما اینجا ساختارمون صعودی شد، باید ما تاییدیه پولبک رو بگیریم که یک حرکت اصلاحی میزنه. تاییدیه پولبک ما در حرکت اصلاحی همین چرخش معتبر تنکانسن و کراس هستش. از دیدگاه پرایس اکشن چی میشد؟ تشکیل سقف و کفای فرعی. تشکیل سقف و کفای فرعی معادل چرخش معتبر تنکانسن و کراس بودش از دیدگاه ایچیموکو. در واقع تایید پولبک ما این هستش. خب اینجا ما تایید پولبک رو گرفتیم، در ادامه میتونیم وارد معامله بشیم. در این نقطه که تاییدیه ورود برای ما صادر شد، یعنی تاییدیه ساختار و تاییدیه پولبک، میتونیم وارد معامله بشیم و میایم حد ضرر و حد سود رو برای خودمون مشخص میکنیم. در سبک سطوح معتبر ایچیموکو از نقطه ورود ما حد ضرر برابر با تغییر ساختار هستش. یعنی اگر این کف شکسته بشه برابر با شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره و تغییر ساختار هستش. ما اگر از این نقطه ورودمون یک باکس یا یک بازه 52 دوره رسم کنیم، مشاهده میکنیم که پایین ترین کف بازه 52 دوره ما این نقطه میشه و اگر این نقطه شکسته بشه با شادو قیمت حتی برابر با تغییر ساختار از صعودی به نزولی هستش. در نتیجه ما حد ضررمون رو میایم و برابر با تغییر ساختار در نظر میگیریم در سبک سطوح معتبر و حد سود خودمون رو اولین سقف معتبر در نظر، اولین سطح معتبر که اینجا میشه سقف معتبر هستش در نظر میگیریم. در واقع اولین سطح معتبر که سقف معتبر هستش برابر با این نقطه میشه. مشاهده میکنیم که یک ریسک به ریوارد، در واقع یک حد ضرر به حد سود معقولی هم به ما میده. حداقل باید با یک ریسک به ریوارد 2 وارد معامله بشیم. اینجا حتی بالاتر از ریسک به ریوارد 2 رو برای ما تایید میکنه و یک ریوارد مناسب هستش. حالا ریوارد هایی که بالاتر از 1 هستش برای ما یک ریوارد مناسب هستش. ما حداقل ریوارد 2 رو در نظر میگیریم و اینجا حداقل ریوارد 2 رو برای ما در واقع تایید میشه با این نقطه ورودمون. پس از نقطه ورود ما حد ضرر رو، یک حد ضرر معقول رو به عنوان تغییر ساختار در نظر میگیریم. اگر این کف شکسته بشه برابر با تغییر ساختار هستش از دیدگاه سبک سطوح معتبر ایچیموکو و حد سود رو یا تارگت رو به عنوان اولین سطح معتبر که اینجا سقف معتبر هستش در نظر میگیریم و مشاهده میکنیم که اومده و تارگت ما رو به زیبایی تاچ کرده. خب اینجا اگر میخواستیم از دیدگاه پرایس اکشن شکست این سقف معتبر رو بررسی کنیم، خب اینجا با کلوز قیمت و در ادامه حتی با کلوز قیمت قوی تر هم میگفتیم شکسته شده، چون اینجا میگفتیم نصف بیشتر کندل، حالا از دیدگاه پرایس اکشن میگن نصف بیشتر کندل بالای 100 کلوز یا بدنه، اگر نصف بیشتر بدنه بالای 100 کلوز کنه یا بسته بشه، حالا برابر با شکست اون سطحه. ولی خب این در اکثر مواقع یک دیدگاه اشتباهه، چون مشاهده میکنیم فراوان روی چارت که حتی با کلوز قیمت اومده و از سطح عبور کرده و ما شاهد شکست اون سطح نبودیم، یعنی شاهد برگشت حتی روند قیمتی بودیم. وقتی شاهد برگشت روند قیمتی هستیم یعنی در واقع اون سطح شکسته نشده، سفارشات اون سطح کامل مصرف نشده، سفارشات فروش اون سطح کامل مصرف نشده که قیمت برگشته.
خب وقتی میایم از دیدگاه ایچیموکو تایید شکست سطوح رو با تنکانسن میگیریم، مشاهده میکنیم که تنکانسن از سطح ما عبور نکرده و زیر سطح ما چرخش داشته و تایید شکست این سطح رو نداده. اینو بر روی نمودار فراوان مشاهده میکنیم و وقتی میاید با خط تنکانسن تایید شکست سطوح رو میگیرید، خیلی از شکست‌های اشتباه فیلتر میشه. اینجا اگر با قیمت میومدید تایید شکست میگرفتید، خب وارد یک معامله اشتباه میشدید، میگفتید قیمت 100 تا شکسته، برگشتش پول بکه و من وارد معامله خرید میشم، در صورتی که کاملا اشتباه بود، چون تنکانسن اصلا شکست کنده رو تایید نکرده و اومده زیر این سطح معتبر ما چرخش داشته و اینجا یک شکست کامل نبوده، یک شکست اشتباه بوده. ما با خط تنکانسن میتونیم این شکست‌های اشتباه کنده رو به راحتی و دقیق فیلتر کنیم. خب در ادامه مشاهده میکنیم که تنکانسن اومده و زیر این سطح چرخیده و شکست این سقف معتبر یا سطح معتبر رو برای ما تایید نکرده و در ادامه شاهد چرخش خط اسپن بی هستیم. خب اینجا برگردیم، حالا قبل از اینکه چرخش نزولی خط اسپن بی رو با هم بررسی کنیم، اینجا وقتی که خط کیجونسن ما یک چرخش صعودی معتبر داره، یعنی در واقع همزمان با چرخش صعودی کیجونسن بالاترین سقف بازه 26 تا شکسته شده، معادل تشکیل چی هستش؟ معادل تشکیل کف اصلی هستش. خب گفتیم دیگه چرخش معتبر کیجونسن برابر با تشکیل سقف کف‌های اصلی در پراکس اکشن هستش. اینجا وقتی که خط کیجونسن ما یک چرخش صعودی معتبر داره، در واقع پایین ترین کف در بازه 26 دوره ما برابر با کف اصلی خواهد بود، ولی از دیدگاه پراکس اکشن اگه بخوایم بررسی کنیم باید این سقف شکسته بشه. نکنید سقف اصلی باید در جهت ساختار صعودی یا در ادامه ساختار صعودی این سقف باید شکسته بشه تا این کف ما به عنوان یک کف اصلی در نظر گرفته بشه، ولی در اینجا از دیدگاه ایچیموکو و سبک سطوح معتبر ایچیموکو این تشکیل کف جلوتر و با تأخیر کمتر هستش نسبت به پراکس اکشن. این یک در واقع امتیاز و آپشن خیلی مهمی هستش که ایچیموکو به ما میده. ما اینجا زودتر تونستیم این کف رو به عنوان کف اصلی تشخیص بدیم از نسبت پراکس اکشن. پراکس اکشن میگه باید این سقف اصلی در جهت ساختار صعودی یا در ادامه ساختار صعودی شکسته بشه که این کف یا پایین ترین کف از نقطه شکست تا این سقف اصلی به عنوان کف اصلی در نظر گرفته بشه. اینجا در ایچیموکو ما زودتر این کف اصلی رو تشخیص دادیم با چرخش معتبر صعودی کیجونسن. این نکته خیلی مهمی هستش که باید حتما دقت داشته باشید. خب در ادامه با چرخش نزولی اسپن بی مشاهده میکنیم که همزمان بر روی نمودار قیمت شاهد شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره هستیم. در نتیجه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. اینجا وقتی که اسپن بی ما چرخش نزولی داشت، همزمان بر روی نمودار قیمت هم باید پایین ترین کف بازه 52 شکسته شه. به این میگیم چرخش معتبر نزولی اسپن بی. خب چرخش نزولی اسپن بی برای ما چی به وجود میاد؟ هم تغییر ساختار رو تایید میکرد و هم باعث تشکیل سقف کف‌های معتبر میشد. اینجا چون چرخش نزولی داشته، چرخش معتبر نزولی داشته، در نتیجه برای ما سقف معتبر تشکیل شده. در واقع بالاترین سقف بازه 52 دوره ما از نقطه شکست تا این شکست پایین ترین کف بازه 50 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب ما اگه بخوایم از دیدگاه پراکس اکشن بیایم تغییر ساختار رو اینجا مشخص کنیم، از دیدگاه پراکس اکشن ما تغییر ساختارمون برابر با شکست این کف اصلی هستش. نکنید چقدر تأخیر. اینجا از دیدگاه ایچیموکو با شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره تغییر ساختار ما تایید شد، تغییر ساختار از صعودی به نزولی. اینجا
از دیدگاه پرسکشن اگر بخوایم بررسی کنیم باید آخرین کف اصلی ما در ساختار صعودی شکسته بشه که تغییر ساختار ایجاد بشه دیگه. اینجا از دیدگاه پرسکشن اینجا برای ما تغییر ساختار تایید شده، تغییر ساختار به نزولی. از دیدگاه ایچیموکو اینجا تایید شده. خب بعضی مواقع یا شاید اکثر مواقع همزمان باشن، ولی در بعضی مواقع این اختلاف هم داریم. اینجا جلوتر به ما هشدار و اخطار و تایید، در واقع باید بگیم تایید نه هشدار و اخطار، جلوتر به ما تایید تغییر ساختار به نزولیا داده از دیدگاه ایچیموکو. ولی از دیدگاه پرسکشن باید این کف اصلی، یعنی آخرین کف اصلی در حرکت صعودی یا در ساختار صعودی یا روند صعودی شکسته بشه که تغییر ساختار به نزول تایید بشه. اینجا از دیدگاه پرسکشن اینجا تایید میشه تغییر ساختار، از دیدگاه ایچیموکو اینجا تایید شده. این خیلی مهمه، ارزشمنده این دید داشتن. خب وقتی که پایین ترین کف بازه 52 ما شکسته میشه، بالاترین سقف بازه 52 ما به عنوان سقف اصلی نظر گرفته میشه. اینجا وقتی بیاد از دیدگاه پرسکشن این کف اصلی رو بشکنه، بالاترین سقف از نقطه شکست تا این کف اصلی میشه. فرقی نمیکنه، فقط تأخیر اینجا از دیدگاه پرسکشن تأخیر در تغییر ساختار بیشتر بوده. خب شاید خیلی مواقع همزمان باشه مثل شکل قبلی، ولی در بعضی مواقع هم اینجا داریم. خب این باعث میشه که در نقطه ورود ما خیلی تاثیر داشته باشه برای نقطه ورود ما. ما اینجا میتونیم تایید نقطه ورودمون رو بعد از تغییر ساختار جلوتر بگیریم، اینجا بعد اینجا بیایم بعد از تغییر ساختار تایید نقطه ورودمون رو بگیریم. خب ما اگر بخوایم از دیدگاه ایچیموکو بررسی کنیم، اینجا تغییر ساختار داشتیم دیگه، تغییر ساختار به نزولی داشتیم، بعد اومده حالا یک حرکت پولبکی داشتیم، یعنی اومده یک پولبک زده شده اینجا، و اگر بخوایم نقطه ورودمون رو در این پولبک در نظر بگیریم، این بعد از که ساختار ما نزولی شده، ما ساختارمون گفتیم برای ورود به سطوح، یعنی نقطه ورود یا تشخیص نقطه ورود در سطوح باید با تاییدیه باشه. حتما دو تا تاییدیه داشتیم، یکی در جهت ساختار حتما وارد معامله بشیم، یکی تاییدیه پولبک رو داشته باشیم که میشد همون کراس تنکانسن جونسن یا چرخش معتبر تنکانسن که بعدش میشه کراس تنکانسن از جونسن. خب اینجا اگر نقطه ورود اینجا در نظر بگیریم، حالا در این پولبک حد ضرر ما برابر با تغییر ساختار میشه که تغییر ساختار ما برابر میشه با شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره ما، حد ضرر ما، و حد سود ما میشه اولین در واقع سطح، که این درسته یک سطح داخلی هستش چون به صورت تک تایم داریم بررسی میکنیم، ولی وقتی به صورت مولتی تایم باشه در واقع این میشه یک سطح معتبر، چون در تایم پایین همونطور که اشاره کردیم این سطح داخلی یا سطح تعادلی داخلی یا سطح در واقع اینجا تقاضای داخلی حکم یک سطح کف معتبر رو داره در تایم پایین، و ما اینجا باید بیایم اولین سطحمون رو به عنوان تارگت یا حد سود در نظر بگیریم. خب همونطور که مشاهده میکنیم میبینیم که یک ریسک به ریوارد، یعنی یک در واقع حد ضرر به حد سود مناسبی نداره، دقیقاً زیر یک هستش، حتی ریسک به ریوارد یک هم مناسب نیست. ما حداقل باید یک ریوارد 2 رو داشته باشیم که بگیم یک ریسک به ریوارد مناسبی داریم. اینجا حتی زیر یک هستش ریسک به ریوارد ما، یعنی نسبت ریسک به ریوارد هم در واقع نسبت حد ضرر به حد سود، ریسک یعنی همون حد ضرر و ریوارد هم همون حد سود هستش. این نسبت باید یک نسبت قابل قبولی باشه، یعنی شما بازه حد سودتون باید حداقل 2 برابر بازه حد ضرر شما باشه که یک ورود قابل قبول و معقولی داشته باشید. وقتی که این بازه حالا برابر باشه یا حتی زیر یک که اصلا قابل قبول نیست، حتی این بازه 1 باشه یعنی با هم برابر باشه، اونم مناسب نیست و حداقل باید یک بازه ریسک به ریوارد دقیقاً 1:2 یا یک ریوارد در واقع 2 داشته باشیم که بگیم یک ورود مناسب داریم. اینجا ورود ما مناسب نیست. چرا؟ چون ما داریم به صورت تک تایم در این جلسه تشخیص نقطه ورود رو بررسی میکنیم، ولی وقتی که میایم به صورت مولتی تایم، حالا در جلسه آینده اینو بررسی میکنیم، ما نقطه ورود و خروجمون خیلی دقیق‌تر و بهتر میشه وقتی به صورت مولتی تایم بررسی میشه. چون وقتی به صورت مولتی تایم بررسی میشه و ما در تایم پایین میایم
در واقع تشخیص نقطه ورود رو میدیم و بازه حد سود و حد ضرر خودمون رو در تایم پایین میایم بررسی میکنیم، اون بازه کوچیک‌تر میشه. وقتی اون بازه کوچیک‌تر بشه، بازه حد سود و حد ضرر، چون هرچی به سمت تایم پایین‌تر میریم خب طبیعتاً بازه حد سود و حد ضرر ما کوچیک‌تر میشه دیگه در تایم پایین‌تر. در نتیجه ورود خروج ما دقیق‌تر میشه. یعنی ما میتونیم حتی این حرکت اصلاحی رو با یک ریوارد 2 و حتی بالاتر بگیریم. ولی اینجا وقتی به صورت تک تایم میایم تو این تایم بررسی میکنیم، به ما یک ریوارد مناسب نمیده دیگه، حتی یک ریوارد زیر 1 هستش. ولی وقتی که به صورت مولتی تایم بررسی میشه، حتی میتونیم این حرکت این قسمتی که اینجا ساختار نزولی شده، میایم در تایم پایین این ساختار نزولی رو بررسی میکنیم و با تاییدیه در تایم پایین، همین تاییدیه‌ای که گفته شد، در تایم پایین با همین تاییدیه ها، دو تا تاییدیه ساختار و کراس تنگانسن کیجنسن، میتونیم وارد معامله بشیم. ولی یک بازه حد سود و حد ضرر خیلی بهتری در تایم پایین داریم، یک بازه دقیق‌تر و بهتری داریم و میتونیم با یک ریوارد خیلی مناسبتر و بهتر و بالاتر از 2 این حرکت اصلاحی رو به راحتی بگیریم در تایم پایین. و این اهمیت و دقت داشتن مولتی تایم یا دیدگاه مولتی تایم هستش که در جلسه آینده مفصل در رابطه با مولتی تایم و فرکتال صحبت خواهیم کرد. خب اینجا چون یک ریوارد مناسبی نداریم، این حذف میشه. یعنی در نهایت ما وقتی که 2 تا تاییدیه‌مون رو داریم در برگشت یا پول بک به سطوح، باید 2 تا تاییدیه ساختار و کراس تنکانسن کیجنسن رو داشته باشیم. در نهایت باید یه ریوارد مناسب هم داشته باشیم دیگه. خب اشاره کردیم، گفتیم در سبک سطوح معتبر ایچیموکو حد ضرر ما برابر با تغییر ساختار میشه و حد سود ما برابر با اولین سطح معتبر میشه. خب اینجا چون ریوارد ما یک ریوارد مناسب نیست، حذف میشه دیگه. در نهایت وقتی که 2 تا تاییدیه رو میگیریم، باید در نهایت، یعنی در انتها، باید ریسک به ریوارد هم بررسی بشه و ریوارد چون مناسب نیست، اینجا کلا وارد معامله نمیشه، ورود ما نقص میشه در واقع. خب در ادامه مشاهده میکنید که اگر ما میخواستیم بدون تاییدیه در نزدیک این سطح وارد بشیم، به راحتی این سطح توسط تنکانسن شکسته شده بود. ولی وقتی که با تاییدیه وارد بشیم، بعد اجازه میدادیم که قیمت بیاد واکنش بده به این سطح، ساختارش باید اول صعودی میشد و بعد در پولبکش حالا با تایید کراس تنکانسن کیجنسن وارد معامله میشدیم. خب برای اینکه یادگیری این جلسه که جلسه بسیار مهمی هستش و ما تشخیص نقطه ورود رو به صورت تک تایم داریم بررسی میکنیم، یادگیری دقیق‌تر و بهتر بشه، ما بررسی و مثال‌هایی بر روی نمودار واقعی قیمت خواهیم داشت. با من همراه باشید. نمودار قیمتی طلا رو مشاهده می‌کنید. قبل از اینکه تحلیل و معامله‌گری رو بر روی چارت شروع کنیم، باید با توجه به شخصیت معامله‌گری هر فرد نوع تایم فریم معاملاتی خودمون رو مشخص کنیم. آیا ما شخصی هستیم که در تایم های پایین 1 دقیقه، 5 دقیقه و نهایت 15 دقیقه تمایل داریم که وارد معامله بشیم و با نوسانات جزئی قیمت، یا معامله‌گری هستیم که در تایم فریم های بالاتر 1 ساعت و به بالا و با نوسانات بزرگ قیمت وارد معامله بشیم؟ اگر ما معامله‌گری هستیم که تمایل داریم در تایم فریم های پایین 1 دقیقه و 5 دقیقه و با نوسانات جزئی قیمت وارد معامله بشیم، طبیعتاً باید وقت بیشتری در طول روز برای تحلیل و ترید بر روی چارت داشته باشیم، چون که تایم های پایین‌تر بازه حد سود کمتری داره و ما باید با وقت بیشتری در طول روز و با تعداد معاملات بیشتری در تایم فریم های پایین‌تر وارد معامله بشیم. اصطلاحاً به این نوع معامله‌گری اسکپ گفته میشه که در تایم فریم های پایین‌تر و با نوسانات جزئی قیمت وارد معامله میشن و به این نوع معامله‌گر اسکالپر گفته میشه. و معامله‌گری که در تایم فریم های بالاتر 1 ساعت و به بالا و با نوسانات بزرگ قیمت تمایل به معامله داره، خب طبیعتاً چون بازه حد سود در تایم فریم های بالاتر بزرگتر میشه و این نوع معامله‌گران بیشتر تمایل دارن که
در طول روز یک معامله یا در طول هفته چند معامله بیشتر نداشته باشن، چون طبیعتاً وقت کمتری برای تحلیل و معامله‌گری بر روی چارت دارن. در نتیجه قبل از شروع تحلیل و معامله‌گری باید با توجه به شخصیت معامله‌گری خودمون نوع تایم فریم معاملاتی خودمون رو مشخص کنیم. به شخصه در تایم فریم های پایین 1 دقیقه، 5 دقیقه و نهایت 15 دقیقه وارد معامله میشم. اینجا با توجه به اینکه از قابلیت بک تست چارت بخوایم استفاده کنیم، من تایم فریم رو 1 روزه در نظر گرفتم، روزانه در نظر گرفتم و از جلسات آینده، مخصوصا جلسات هفتم به بعد که بحث مولتی تایم رو خواهیم گفت، در تایم فریم های پایین تر بر روی چارت به تحلیل و معامله‌گری خواهیم پرداخت. اولین قدم در تحلیل و معامله‌گری با هر سبکی شما باید ساختار مارکت و سطوح عرضه تقاضا که همون سطوح معتبر میشه رو مشخص کنید. خب همونطور که قبلا اشاره شد، در سیستم معاملاتی ایچیموکو و سبک سطوح معتبر ایچیموکو با نگاه به جهت و شیب خط اسپن بی ما میتونیم ساختار مارکت رو به صورت لحظه‌ای و آنی تشخیص بدیم. وقتی که شیب خط اسپن بی صعودی و مثبت هست، ما در اون تایم فریم مشخص تشخیص میدیم که ساختار مارکت صعودی هستش و وقتی که شیب خط اسپن بی منفی و نزولی هستش، با یک نگاه میتونیم تشخیص بدیم که ساختار مارکت در اون تایم فریم مشخص نزولی هستش. اینجا چون شیب خط اسپن بی ما مثبت و صعودی هستش، در نگاه اول ساختار مارکت رو صعودی تشخیص میدیم، ولی اگر بخوایم دقیقاً بررسی کنیم در کدوم نقطه ساختار مارکت صعودی شده، باید بر روی نمودار قیمت و چارت به چرخش اسپن بی و همزمان شکست بالاترین سقف بازه 52 دوره دقت داشته باشیم. خب همونطور که مشاهده میکنید بر روی نمودار قیمت، در این نقطه شیب خط اسپن بی تغییر کرده، یعنی از حالت شیب منفی به صعودی یا از حالت نزولی به صعودی تغییر پیدا کرده. آیا این چرخش اسپن بی یک چرخش معتبر هستش؟ در جلسات گذشته اشاره شد که چرخش معتبر اسپن بی علاوه بر این که تغییر ساختار را برای ما مشخص میکنه، برای ما سقف و کفهای معتبر هم مشخص میکنه. ما برای اینکه تشخیص بدیم که چرخش اسپن بی یک چرخش معتبر هستش، باید همزمان بر روی نمودار قیمت هم بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 دوره شکسته بشه. اینجا چون چرخش اسپن بی یک چرخش صعودی هستش، باید همزمان بر روی نمودار قیمت هم بالاترین سقف بازه 52 دوره شکسته بشه. از نقطه چرخش اسپن بی اگر ما 25 کندل به سمت عقب بریم، در این نقطه میشه در حقیقت. حالا چون این پلتفرم معاملاتی ما کندل اول رو شمارش نمیکنه، ما باید بر روی نمودار قیمت 25 کندل یا 25 دوره به سمت عقب بریم. خب مشاهده میکنیم در این نقطه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما که این نقطه میشه شکسته نشده. پس این چرخش اسپن بی ما یک چرخش معتبر نبوده، یعنی یک چرخشی نبوده که همزمان با چرخش اسپن بی سقف و کف بازه 52 دوره شکسته بشه. وقتی که بیایم دقیق تر بررسی کنیم، مشاهده میکنیم که این چرخش در اثر از دست دادن کف بازه 52 دوره بوده یا کسر بازه 52 دوره بوده. در نتیجه این چرخش اسپن بی
برای ما یک چرخش معتبر نیست، یک چرخش نامعتبر هستش و ما در ایچیموکو با چرخش‌های نامعتبر کاری نداریم چون برای ما اعتباری ندارن. به همین سادگی و دقت میتونیم که چرخش‌های معتبر و نامعتبر اسپن بی رو تشخیص بدیم. چرخشی برای ما چرخش معتبر هستش که علاوه بر این که شیب خط اسپن بی تغییر پیدا میکنه، باید همزمان بر روی نمودار قیمت هم بالاترین سقف یا پایینترین کف بازه 52 شکسته بشه. اینجا این اتفاق نیفتاده و مشاهده میکنیم که در اثر این چرخش اسپنی بی ما در اثر کسر کف بازه 52 دوره یا از دست رفتن کف بازه 52 دوره بوده، نه در اثر شکست سقف بازه 52 دوره ما. خب جلوتر که بررسی میکنیم مشاهده میکنیم در این نقطه ما مجدد یک چرخش اسپن بی داریم و اگر بیایم بررسی کنیم این چرخش اسپن بی رو که ببینیم یک چرخش معتبر هستش، باید از نقطه چرخش اسپن بی 26 کندل به سمت عقب بریم و مشاهده میکنیم که در این نقطه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته شده. دقیقا در این نقطه میشه که بالاترین سقف بازه 52 دوره ما که اینجا میشه شکسته شده. پس این چرخش اسپن بی یک چرخش معتبر هسته. چرا؟ چون که همزمان بر روی نمودار قیمت بالاترین سقف بازه 52 دوره ما شکسته شده. خب در چرخش‌های معتبر با توجه به تعریفی که برای چرخش معتبر اسپن بی بود، علاوه بر این که تغییر ساختار در این نقطه اتفاق میفته، اینجا ما تغییر ساختار از حالت نزولی به صعودی را خواهیم داشت در این نقطه و همزمان پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. یعنی از این نقطه‌ای که شاهد تغییر ساختار هستیم، یک بازه 52 دوره اگر به سمت عقب بریم، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه و ما از این نقطه یک خط یا نیم خط میتونیم رسم کنیم به عنوان کف معتبر. خب مشاهده کردید که در این نقطه چرخش اسپن بی ما یک چرخش صعودی بود، در نتیجه ساختار ما از نزولی به صعودی تغییر پیدا کرد، ساختار ما صعودی شد و از نقطه‌ای که تغییر ساختار انجام میشه، اگر 52 کندل به سمت عقب بیایم و پایین ترین کف بازه 52 رو مشخص کنیم، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. خب در ادامه وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم مشاهده میکنیم که با توجه به شیب خط اسپن بی ما ساختار ما همچنان صعودی هستش. ساختار ما همچنان تا وقتی که شیب خط اسپن بی صعودی هستش ساختار ما صعودی هستش. خب اینجا مشاهده میکنیم که اسپن بی ما یک چرخش نزولی داشته و همزمان وقتی که بر روی نمودار قیمت بررسی میکنیم مشاهده میکنیم که پایین ترین کف بازه 50 دوره ما شکسته شده، در نتیجه بالاترین سقف بازه 52 دوره ما که این نقطه میشه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب این بالاترین سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته شد، چرا که با چرخش معتبر نزولی اسپن بی علاوه بر این که تغییر ساختار از صعودی به نزولی تایید شد، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما از نقطه‌ای که پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته شده به عنوان سقف معتبر نظر گرفته میشه. در واقع اگر ما از این نقطه که چرخش نزولی اسپن بی رو داشتیم
برای اینکه مشخص کنیم که آیا این چرخش یک چرخش معتبر هستش، وقتی که 26 کندل به سمت عقب میایم در واقع مشاهده میکنیم که در این نقطه پایین ترین کف بازه 52 دوره ما شکسته شده در این نقطه و بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. این سقف، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب از دیدگاه پرایس اکشن اگه بخوایم تغییر ساختار رو بررسی کنیم، تغییر ساختار ما در نقطه‌ای انجام میشه که کف اصلی ما شکسته شده باشه. یعنی در واقع در نقطه‌ای که ما کف اصلی برای ما تشکیل میشد که از دیدگاه ایچیموکو تشکیل کف و سقف‌های اصلی با چرخش معتبر کیجونسن بودش. یعنی ما بخوام از دیدگاه پرایس اکشن بخوایم بررسی کنیم، باید یک کف اصلی رو در نظر بگیریم و وقتی این کف اصلی شکسته میشه برای ما در واقع تغییر ساختار انجام میشه و میخوام اینو بهتون بگم که تغییر ساختار از دیدگاه ایچیموکو حتی میتونه نتیجه جلوتر و در واقع سریعتر برای ما تغییر ساختار رو مشخص کنه نسبت به دیدگاه پرایس اکشن. ما اینجا با توجه به چرخش در واقع نزولی کیجونسن و در ادامه یک چرخش صعودی داشته، ما یک کف اصلی برای ما اینجا تشکیل شده از دیدگاه ایچیموکو و همچنین از دیدگاه پرایس اکشن. یعنی اگر بخوایم تغییر ساختار رو از دیدگاه پرایس اکشن بررسی کنیم، وقتی که این کف اصلی شکسته میشد، یعنی آخرین کف اصلی در ساختار صعودی برای ما تغییر ساختار انجام میشد، ولی اینجا از دیدگاه ایچیموکو جلوتر و سریعتر ما تغییر ساختار رو تشخیص دادیم و این خودش یک امتیاز هست در این سیستم معاملاتی. خب به سمت جلو میریم، مشاهده میکنیم که ساختار همچنان نزولی هستش، ساختار ما همچنان نزولی هستش و ما در این نقطه که ساختار ما نزولی شده، خب طبیعتاً انتظار داریم یک پول بک زده بشه به این سقف معتبر ما و در پول بک با تاییدیه کراس تنکانسن از کیجونسن میتونیم وارد معامله بشیم، در صورتی که برای ما حد ضرر و حد سود مناسبی داشته باشه با توجه به سبک و استراتژی معاملاتی خودمون میتونیم وارد معامله بشیم. خب اینجا مشاهده میکنیم که پول بک انجام شده. حالا ما اگر در این نقطه اگه وارد می شدیم زیاد ریسک به ریوارد جالبی نداره، چون با توجه به استراتژی و سبک معاملاتی سطوح معتبر ایچیموکو ما اگر این نقطه وارد می شدیم باید حد ضرر خودمون رو برابر با تغییر ساختار قرار می دادیم. یعنی اینجا می اومدیم حد ضرر خودمون رو اگر این نقطه ورود داشتیم، چون در ادامه وقتی که تنکانسن ما به سمت بالا میچرخه یا چرخش صعودی داره، ما باید صبر کنیم که حداقل بعدش با یک کراس نزولی وارد بشیم. در واقع حالا اینجا میشد وارد بشیم، در تکمیل پول بک تو این نقطه وارد بشیم. اگر این نقطه وارد میشدیم ما در واقع حد ضررمون رو برابر با تغییر ساختار در نظر می گرفتیم و حد سود خودمون رو اولین سطح معتبر که اینجا کف معتبر هست در نظر می گرفتیم. خب مشاهده می کنیم که ریسک به ریوارد جالبی نداشت یا نسبت حد ضرر به حد سود جالبی نداره، حتی زیر یک هستش و ما با توجه به این که ریوارد حداقل 2 رو باید در نظر بگیریم،
در نتیجه وارد این موقعیت معاملاتی نمیشیم چون ریوارد جالبی نداره برای ما. ما اگر این نقطه هم به عنوان نقطه ورود در نظر میگرفتیم، در واقع بله اگر یک بازه 52 دوره به سمت عقب میرفتیم، این سقف وقتی که شکسته میشد در واقع تغییر ساختار برای ما انجام میشد، تغییر ساختار از نزولی به صعودی، و ما اینجا آمدیم حد ضرر خودمون رو برابر با تغییر ساختار انجام گذاشتیم و این کف رو به عنوان تارگت خودمون یا حد سود خودمون در نظر گرفتیم که ریسک به ریوارد جالبی نداشت. در نتیجه از این موقعیت معاملاتی صرف نظر میکنیم. خب به سمت جلو حرکت میکنیم. خب مشاهده میکنیم که این کف معتبر با تنکانسن شکسته شد. در قسمت اول این جلسه و همچنین جلسه قبل اشاره کردیم که شکست سطوح معتبر یا کف و سقف‌های معتبر با عبور تنکانسن از در واقع سطوح یا سقف و کف‌های معتبر هستش و ما با کندل تاییدیه نمیگیریم، چون خیلی از مواقع مشاهده میکنیم که کندل از سطح عبور میکنه و تو یک کلوز کندل داریم ولی مشاهده میکنیم که قیمت برمیگرده، یعنی در واقع اون سطح شکسته نمیشه و سفارشات اون سطح کامل مصرف نمیشه. ولی وقتی که با تنکانسن که همیشه همراه کندل حرکت میکنه و نزدیکترین خط همراه کندل از تایید شکست میگیریم از دیدگاه ایچیموکو، در واقع اعتبار شکست سطوح بسیار بالاتر و دقیق‌تر خواهد شد. خب وقتی که تنکانسن از سطح عبور میکنه در واقع سفارشات اون سطح مصرف میشه و اون سطح بی‌اعتبار میشه و ما اصلا میتونیم اون سطح رو کلا در نظر نگیریم و از لحاظ معاملاتی اون سطح برای ما بی‌اعتبار میشه و ما در نظر نمیگیریم. خب به سمت جلو حرکت میکنیم. خب مشاهده میکنیم که همچنان ساختار ما نزولی هستش و ما اینجا در واقع یک پول بک داشتیم که با چرخش صعودی تنکانسن و بعد کراس صعودی این پول بک انجام شد. در واقع این یک حرکت اصلاحی هستش دیگه، یعنی شروع حرکات در ایچیموکو یا شروع چرخه در ایچیموکو با چرخش تنکانسن است، یعنی ابتدای حرکت چرخه در ایچیموکو در ابتدا با چرخش تنکانسن شروع میشه و در ادامه کراس تنکانسن از کیجونسن و همچنین در ادامه چرخش کیجونسن و در نهایت چرخه ما که تکمیل میشه با چرخش معتبر اسپن بیه که تغییر ساختار به وجود میاد. در واقع وقتی که تغییر ساختار به وجود میاد چرخه ما تکمیل میشه و از دیدگاه ایچیموکو تا وقتی که چرخش معتبر اسپن بی رو نداشته باشیم در واقع حرکات چرخش تنکانسن، کراس و همچنین چرخش کیجونسن برای ما پولبک و فاز اصلاحی هستش و فقط چرخش معتبر اسپن بیه که برای ما تغییر ساختار رو به وجود میاره و تا موقعی که اسپن بی ما چرخش معتبر نداشته باشه هر حرکتی مثل چرخش تنکانسن، کراس تنکانسن از کیجونسن و همچنین چرخش کیجونسن برای ما فاز اصلاحی یا حرکت اصلاحی و پولبک هستش. خب اینجا این حرکت تا موقعی که اسپن بی ما چرخش صعودی نداره و بالاترین سقف بازه 52 شکسته نمیشه یک حرکت اصلاحیه، یک حرکت برگشتی پولبک هستش. ما در ادامه شاهد هستیم که این پولبک ما با چی تایید میشه؟ با کراس نزولی تایید میشه. یعنی ما اگر اینجا کراس نزولی انجام نمیشد نمیتونستیم بگیم پولبک ما تکمیل شده یا تایید شده، میتونست این حرکت ادامه پیدا کنه و منجر به چرخش معتبر اسپن بی و تغییر ساختار از نزولی به صعودی بشه. ولی وقتی که اومدیم اینجا با چرخش نزولی تنکانسن و در ادامه با کراس نزولی تنکانسن منتظر بودیم و تاییدیه گرفتیم، در واقع تاییدیه پولبک رو گرفتیم، تاییدیه این حرکت اصلاحی رو گرفتیم. خب اینجا
چرخش نزولی تنکانسن و کراس نزولی تنکانسن کیجونسن برای ما تایید کننده پول بک هستش. خب ما میتونستیم این نقطه وارد بشیم. خب با توجه به اینکه از گذشته چارت من اینجا سطوح معتبر رو مشخص نکردم، نمیتونم براش تارگتی در نظر بگیرم، ولی اگر از گذشته چارت من سطوح معتبر رو مشخص میکردم میتونستید براش یه تارگت در نظر بگیرید و استاپتون هم از نقطه در واقع تایید نقطه ورود که میشه این کراس تنکانسنمون برابر با تغییر ساختار میشد که 52 کندل وقتی به سمت عقب بریم استاپمون میشد اینجا در این نقطه میشد. یعنی اگر این نقطه از نقطه که وارد شدیم اگر این سقف یا این نقطه زده بشه، چون 52 کندل به سمت عقب رفتیم، برابر با چی میشه؟ برابر با تغییر ساختار یا چرخش معتبر اسپن بی میشه دیگه. شما اگر اینجا قیمت حرکت کنه از این نقطه بره و بالاترین سقف بازه 52 رو بزنه، تغییر ساختار انجام میشه. ما استاپمون رو اینجا میذاریم. استاپمون برابر تغییر ساختار هستش در سبک سطوح معتبر ایچیموکو. تارگت ما هم برابر با اولین سطح معتبر میشه که اینجا برابر با کف معتبره. خب من از گذشته اشاره کردم، مشخص نکردم اینجا. اگر مشخص کرده بودیم و حد ضرر به حد سود مناسبی داشت، یعنی حداقل یک ریوارد 2 به ما میداد، یعنی بازه حد سود ما 2 برابر حد ضرر ما اگه باشه، ریوارد ما برابر ریوارد 2 میشه، ما وارد معامله میشد و میتونستیم این موقعیت رو بگیریم. خب یه نکته هست که اشاره کنم، از اینجایی که ساختار ما نزولی شده تا این نقطه خط کیجونسن ما چرخش صعودی معتبر نداشته و در نتیجه برای ما در واقع سقف اصلی تشکیل نشده، چون موقعی برای ما سقف و کف اصلی تشکیل میشه که کیجونسن ما چرخش معتبر داشته باشه دیگه. اشاره شد دیگه، چرخش معتبر تنکانسن باعث تشکیل سقف و کف‌های فرعی میشد، چرخش معتبر کیجونسن باعث تشکیل سقف و کف‌های اصلی میشه و چرخش معتبر اسپن بی هم که همونطور که بارها گفته شد باعث در واقع تغییر ساختار و تشکیل سقف و کف‌های معتبر یا سطوح معتبر میشه. خب اینجا مشاهده میکنید که کیجونسن باید یک چرخش صعودی معتبر میداد و در ادامه یک چرخش نزولی معتبر میداد که برای ما یک سقف در واقع اصلی تشکیل میشد، ولی مشاهده میکنیم که شیب خط اسپن بی تغییر نکرده. اشتباه نکنید، این در واقع این حالتی که فلت شده و دوباره برگشته به سمت پایین، از حالت نزولی فلت شده و برگشته به سمت پایین، اینجا چرخش معتبر نیست، این میشه ادامه حرکت نزولی. این اشتباه رو نکنید. ما چرخشی برای ما چرخش معتبر هستش که همونطور که قبلا بارها اشاره شد، علاوه بر تغییر شیب یا جهت خط، حالا خط اسپن بی کیجونسن تنکانسن، همزمان بر روی نموده قیمت هم اون بالاترین سقف یا پایین‌ترین کف بازه مربوطه باید شکسته بشه. اینجایی که در واقع کیجونسن ما چرخش معتبر داشته در این نقطه هستش، اینجا یک چرخش معتبر داشته، در نتیجه برای ما یک سقف اصلی تشکیل میشه. ولی در ادامه دیگه ما شاهد چرخش معتبر صعودی یا نزولی کیجونسن نیستیم و در نتیجه برای ما سقف و کف اصلی برای ما تشکیل نمیشه. اینجا اگر دقت کنی در واقع در این نقطه کیجونسن ما اومده و پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته شده، در نتیجه بالاترین سقف بازه 26 دوره به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. در واقع این سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. اگه بخوایم این سقف به عنوان سقف اصلی در نظر گرفته میشه. چرا؟ چون چرخش معتبر کیجونسن برای ما سقف و کف‌های اصلی رو تشکیل میداد. اینجا به عنوان سقف اصلی مشخص میشه. مشاهده میکنید دیگه در این نقطه کیجونسن ما پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته شده. خب اینجا برای ما سقف اصلی تشکیل میشه. ولی در ادامه دیگه ما چرخش صعودی کیجونسن رو نداریم، در نتیجه
برای ما سقف و کف‌های اصلی تشکیل نمیشه. خب در ادامه وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم مشاهده میکنیم ساختار ما همچنان نزولیه، ولی اینجا مشاهده میکنیم که اسپن بی ما یک چرخش صعودی داشته. بیایم این چرخش رو با هم بررسی کنیم ببینیم یک چرخش معتبر هست یا نیست. 26 کندل به سمت عقب میریم، مشاهده میکنیم که بله در این نقطه بالاترین سقف بازه 50 دوره ما شکسته شده، در نتیجه با پایین ترین کف بازه 52 دوره ما که این نقطه میشه به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. این نقطه به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه چرا که اسپن بی ما یک چرخش صعودی معتبر داشته و وقتی که یک چرخش صعودی معتبر داشته باشه علاوه بر این که تغییر ساختار از نزولی به صعودی تایید میشه، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما از نقطه‌ای که شکست بالاترین سقف انجام شده به سمت عقب میریم، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشه. خب اینجا ساختار ما کلا یک ساختار صعودی شد، به سمت جلو حرکت میکنیم و منتظر موقعیت ورود هستیم. ساختاره که ما که صعودی میشه مشاهده میکنیم کراس ما هم خب طبیعتا وقتی که اسپن بی ما میچرخه قبلش ما یک کراس صعودی داشتیم دیگه. خب اینجا میایم بررسی میکنیم میبینیم خب بالاترین سقف معتبر ما این سقف میشه، این سقف معتبره. ما اگر اینجا که ساختار ما صعودی شد تو این نقطه ساختار ما صعودی شد، کراسمون هم که صعودی هستش، میتونستیم وارد معامله بشیم، یعنی در این نقطه میتونستیم ما وارد معامله بشیم و همونطور که مشاهده میکنید یک ریوارد در این حالا پولبک جزئی که زده شده ما میتونستیم وارد معامله بشیم و استاپمون رو تغییر ساختار در نظر بگیریم که استاپ تغییر ساختار برابر با شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره اینجا میشه که در حقیقت برابر میشه با کف معتبرمون. خب در شاید اکثر مواقع حد ضرر تغییر ساختار که میشه شکست اینجا پایین ترین کف بازه 50 دوره برابر با شکست این کف معتبر باشه. خب اینجا همزمان شده دیگه، برابر شده در واقع. خب مشاهده میکنیم که یک ریوارد خیلی خوبی هم داره، یک بالاتر از ریوارد 2 داره، ولی خب ما چون حداقل ریوارد رو 2 در نظر گرفتیم میتونیم روی ریوارد 2 که حدوداً حالا این نقطه میشه میتونیم حالا اینجا ریکس فری انجام بدیم یا کامل خارج بشیم از معامله. خب تعریف ریکس فری هم اگه بخوام خیلی خلاصه بگم اینه که ما میتونیم نصف حجم معامله رو در ریوارد 2 خارج بشیم و بقیه حجم معامله رو استاپ رو بیاریم در نقطه ورود بذاریم که اگرم حالا قیمت برگشت ما حداقل نصف با سود خارج شده باشیم. خب اینجا با توجه به اینکه یک ریوارد خیلی مناسبی داره، نقطه ورود مناسبی هم هستش. وقتی میگیم وقتی که ساختار ما با تاییدیه در سطوح معتبر باید وارد بشیم اینه که حتما وقتی که قیمت میاد میرسه به یک سطح معتبری، حالا اینجا ساختارش عوض شد و صعودی شد، در ادامه در پولبکش باید حتما با کراس تینکانسن از کیجونسه اینجا با کراس صعودی باید وارد بشیم. خب این کراس اونم صعودی هست. در نهایت میایم ریوارد رو بررسی میکنیم از نقطه‌ای که حالا تاییدیه، دو تا تاییدیه ساختار و کراس رو گرفتیم که تاییدیه کراس برای تاییدیه پولبک هست در واقع، میایم ریسک به ریوارد یا ریوارد رو در نظر میگیریم، میبینیم که یک ریوارد حداقل 2 رو به ما میده و در واقع یک ورود مناسب هست برای ما. خب در ادامه بررسی میکنیم که آیا این تارگت ما زده میشه یا نه. خب مشاهده میکنیم همچنان ساختار صعودیه و اگر ما منتظر میمونیم که یک پولبک عمیق به ما بده ما موقعیت ورود از دست میدادیم. ما همیشه نباید منتظر باشیم که در حالا وقتی که ساختار ما در برخورد به سطوح صعودی یا نزولی میشه انتظار داشته باشیم اول بیاد یک کراس نزولی بده بعد بیاد یک کراس صعودی بده، اونجا
حالا اون کراس سعودی که داد تاییدیه پولبکه. ممکنه ما اینجا کراس سعودی اون تایید شده باشه یک پولبک جزئی داشته باشیم، یعنی در حد اینکه یک تنکانسن بچرخه و دوباره چرخش سعودی داشته باشه. مهم اینه که چون این نقطه‌ای که ما در نظر گرفتیم ریوارد مناسبی داره میتونیم وارد بشیم و همیشه نباید در این انتظار باشیم که بعد از حالا ساختار صعودی یا نزولی میشه حتما باید با تایید پولبک کراس وارد بشیم. خب شاید اکثر موقع اینطوری باشه، یعنی شما وقتی که ساختارتون صعودی میشه میاد و خب یک کراس نزولی میده، بعد یک کراس صعودی داد، ما میتونیم اینو به عنوان پولبک در نظر بگیریم، تاییدیه پولبک. خب قبلا اشاره شد دیگه، چرخش معتبر تنکانسن و کراس برابر با تشکیل سقف و کف‌های فرعی در پروتکشن هستش. در واقع این تاییدیه پولبک که میشه چرخش تنکانسن و کراس همون تشکیل سقف و کف‌های فرعی در پروتکشن هست، ولی خب اینجا خیلی دقیق‌تر و ساده‌تر میتونیم تایید پولبک رو بگیریم. خب در ادامه مشاهده میکنیم که ساختار ما همچنان صعودیه، یعنی اگه ما این نقطه وارد میشدیم اینجا در صعود قابل قبولی بودیم و وقتی به سمت جلوتر حرکت میکنیم مشاهده میکنیم که اینجا ما یک کراس هم داشتیم، این کراس داشتیم، ما همچنان در صعود هستیم، استاپ ما زده نشده. خب اینجا ما یک کراس داشتیم، در ادامه خب این کراس که در واقع تشکیل میشه کیجونسن ما میچرخه. کیجونسن ما که بچرخه اشاره کردیم که چرخش معتبر کیجونسن برای ما برابر با تشکیل چی هستش در ایچیموکو؟ تشکیل سقف و کف‌های اصلی هستش. در واقع با چرخش نزولی کیجونسن برای ما یک سقف اینجا اصلی تشکیل شد، این سقف برای ما تبدیل به یک سقف اصلی شدش. خب در ادامه مشاهده میکنیم که بعد از این حرکت اصلاحی که شروع شد، حرکت اصلاحی ما با چرخش نزولی تنکانسن و در ادامه با کلاس نزولی و حتی چرخش نزولی کیجونسن تایید شد، در ادامه این پولبک ما با چرخش صعودی تنکانسن و کراس تایید میشه، یعنی این حرکت اصلاحی زده شد، این پولبک زده شد، تایید برگشت پولبک ما با چرخش تنکانسن و کراس صعودی تنکانسن است. ما اینجا با این کراس میتونستیم وارد بشیم، کراس هم کراس معتبر هست. چرا؟ چون قبلش تنکانسن ما چرخش معتبر داشته. در واقع کراس های معتبر رو میخوایم بررسی کنیم از کراس های نامعتبر، خیلی ساده میتونیم بگیم که قبلش آیا چرخش تنکانسن معتبر بوده یا نامعتبر بوده، که اگر چرخش تنکانسن قبلش معتبر باشه یعنی همزمان با چرخش تغییر شیب خط تنکانسن بالاترین سقف یا پایین‌ترین کف بازه 9 دوره شکسته بشه، این چرخش برای ما چرخش معتبره. چون چرخش تنکانسن چرخش معتبری بوده و سقف بازه 9 دوره شکسته شده، در نتیجه کراس بعدش هم کراسش معتبره. حالا این کراس معتبر میتونه باعث ایجاد یک حرکت بشه یا میتونه باعث حتی تغییر ساختار بشه. ما انتظار نداریم از کراس معتبر که با یک کراس ما تغییر ساختار انجام بدیم، نه، انتظارمون از کراس معتبر اینه که باعث یک حرکت، یه مومنتوم حرکتی بشه. خب اینجا ما اگر وارد میشدیم مجدد در این نقطه و استاپمون رو اگر اینجا در نظر میگرفتیم، شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره در واقع همینجا میشد دیگه، استاپ ما میشد اینجا، نقطه استاپ ما میشد اینجا، میشد این کف. این اگر ما اینجا وارد میشدیم به ما موقعیت ورود معاملاتی خیلی خوبی میداد. اینجا با تایید کراس صعودی وارد میشدیم، استاپمون رو برابر با تغییر ساختار انجام میدادیم، یعنی اگر از این کف بازه 50 دوره شکسته بشه ساختار ما از صعودی به چی تبدیل میشه؟ نزولی. در نتیجه میشه نقطه استاپ ما. تارگت ما میشه چی؟ اولین سقف معتبر. و اینجا یه نقطه ورود مناسب دیگه هم داشتیم با ریوارد خیلی مناسب، یک ریوارد بالای 2 هم هستش اینجا که به ما میداد. خب بریم بررسی کنیم ببینیم آیا این تارگت ما زده میشه. بله، در ادامه مشاهده میکنیم که بله، تارگت سقف معتبر ما اینجا زده میشه، یعنی اگر ما اینجا وارد میشدیم خب بازه سود ما بزرگتر میشد. حتی در ادامه ساختار صعودی، در جهت ساختار صعودی ما مجدد میتونستیم یه نقطه ورود مناسبی داشته باشیم.
خب این کف و سقف‌های اصلی که در ادامه ساختار یا جهت ساختار تشکیل میشن، در واقع وقتی که به صورت مولتی تایم بررسی میکنیم، در تایم پایین‌تر بررسی میکنیم، در واقع این سقف و کف‌های اصلی در تایم پایین‌تر برابر با سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر هستند. یعنی اگر ما بریم تایم پایین‌تر میتونیم، چون تایم پایین‌تر خب بازه حد سود و حد ضرر ما هم کوچیک‌تر میشه، در نتیجه میتونیم از این سقف و کف‌های اصلی که در این تایم بالا هستن در تایم پایین به عنوان در واقع تارگت استفاده کنیم، به عنوان حد سود استفاده کنیم. خب طبیعتا ما هر چقدر به تایم پایین‌تر بریم اون بازه حد سود و حد ضرر ما کوچیک‌تر میشه، ولی چون در این جلسه در واقع میخوایم تک تایم بررسی کنیم نمودار قیمت رو، ما به این سقف و کف‌های اصلی به عنوان تارگت نگاه نمی کنیم، چون همونطور که اشاره کردیم سقف و کف‌های فرعی و اصلی میتونن خیلی راحت شکسته بشن. سقف و کف‌های معتبر هستن که میتونن به قیمت واکنش نشون بدن. علتش هم قبلا اشاره کردیم، گفتیم وقتی که سقف و کفی معتبر میشه در واقع معامله‌گران بزرگ و سازمانی هستن که میان در اون نقاط سفارشات خرید و فروش خودشون رو ثبت میکنن. در واقع ما با تشخیص سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر تونستیم که رد پای معامله‌گران بزرگ و سازمانی رو پیدا کنیم، بفهمیم که در کجا میان سفارشات خودشون رو ثبت میکنن که در رد پای اونا و با تفکر اونا وارد معامله بشیم. ولی خب سقف و کف‌های فرعی و اصلی چون حجم معاملاتی زیادی در اونها در نظر گرفته نمیشه و بیشتر نقاطی هستن برای استاپ ضرر معامله‌گران کوچک، در نتیجه زیاد اعتبار ندارن و راحت هم شکسته میشن. این فرق سقف و کف‌های فرعی و اصلی با معتبر در اینجا هستش. ما تارگت رو باید سطوح معتبر در نظر بگیریم، چون وقتی که قیمت به سطوح معتبر نزدیک میشه ما انتظار واکنش داریم. چرا؟ چون اونجا یک حجم معاملات بزرگی هستش که معامله‌گران بزرگ و سازمانی اون حجمشون اونجا قرار میدن. خب اگر بخوایم خلاصه ای از این جلسه رو با هم مرور کنیم، به این صورت بود که در ابتدا اومدیم اشاره کردیم، گفتیم که سطوح تعادلی خارجی و داخلی هستند که در سطوح تعادلی خارجی در واقع همون سطوح معتبر هستن و سطوح تعادلی داخلی در واقع همون سقف و کف‌های اصلی هستن از دیدگاه تک تایم. و سطوح تعادلی در واقع سطوحی هستن که در آنجا قدرت خریدار و فروشنده به یک تعادل و برابری میرسه و بعد حالا یا شاهد تغییر ساختار هستیم که معروف بودن به سطوح تعادلی خارجی، یا اونجا شاهد تغییر حرکت اصلاحی هستیم که در ادامه ساختار و جهت ساختار به وجود می اومد که همون سقف و کف‌های اصلی بودن که به سطوح تعادلی داخلی نامگذاری می شدن. سطوح تعادلی خارجی و داخلی همون سطوح عرضه خارجی و داخلی هستن و وقتی از دیدگاه مولتی تایم میان بررسیشون میکنیم در واقع جفتشون همون سطوح معتبر هستن. و در ادامه اومدیم تشخیص نقطه ورود رو گفتیم و گفتیم که برای تایید نقطه ورود در سطوح معتبر یا در واکنش به سطوح معتبر حتما باید دو تا تاییدیه داشته باشیم، تاییدیه ساختار و تاییدیه کراس تنکانسن اچکیژیانسن. خب وقتی که قیمت به یک سطح معتبری میرسه، حالا یک سطح عرضه یا سقف معتبر میرسه، حتما باید ساختار ما نزولی شده باشه، یعنی تاییدیه ساختار نزولی بگیریم و در ادامه در پولبک تاییدیه پولبک ما میشد کراس نزولی تنکانسن. در موقعی که قیمت به یک کف معتبر میرسه همینطور ما نمیتونستیم بدون تاییدیه وارد معامله بشیم. ورود بدون تاییدیه برابر با استاپ ضرر بود و وینیت معاملاتی خیلی پایین‌تر. شما اگه بدون تاییدیه وارد معامله بشید در نزدیک سطوح، احتمال اینکه استاپ ضرر شما فعال بشه خیلی بالا میره. ولی وقتی که با تاییدیه وارد میشی دقت معاملات شما خیلی بیشتر میشه. خب وقتی به یک کف تقاضا میرسیم یا به یک کف معتبر میرسیم، باید تاییدیه ساختار اول ساختار ما صعودی بشه و در ادامه در پولبک ما تاییدیه پولبک ما که در برگشت به در واقع سطح هستش یا کف معتبر هستش با چرخش صعودی تنکانسن و کراس صعودی تنکانسن خواهد بودش. خب امیدوارم این جلسه برای شما مفید واقع شده باشه. در جلسه آینده که جلسه هفتم خواهد بود
بحث مولتی تایم و فراکتال رو که خیلی بحث مهمی هم هستش با هم بررسی خواهیم کرد، چون باعث میشه که نقطه ورود و خروج ما خیلی دقیق‌تر و بهتر بشه. تا جلسه آینده موفق و پایدار باشید.